خب شروع شد آقا، بالاخره شروع کردیم. آقا سلام علیک. سلام علیکم. بالاخره شروع ردیفی. آره مشکل تو ولی حل کردیم به هر حال. آره بابا بیچاره شدم. من اصلا بدی من اینه که خیلی سهیل با این نرم افزار اصلا آشنا نیستم. این نقطه ضعف منه و مثلا الان به واسطه این گفتگو مجبور شدم که برم مثلا چه میدونم اسکایپ رو بگیرم یا این چیه ریورساید رو باشه ذره آشناشم. آره و بالاخره همین جوریه دیگه. بالاخره آدم چجوری میشه؟ ببین محمد رضا فقیهی دیجیتال آرتیست، کریتیو رایتر، پادکستر، کریتیو دایرکتور، کانسالتنت برندینگ و ادورتایزینگ، چجوری با سافت‌ور در میونه خوبی نداری؟ ببین یه نمیدونم چرا، یعنی من حتی هنوز نتونستم از پی سی سویچ کنم روی مک. شاید باورت نشه. یه چیز خیلی خفن پرسیدی، یه چیز خیلی خفن بهت بگم. ببین من تا همین 2 هفته پیش، من الان نزدیک فکر میکنم 17-18 تا اپیزود پادکست ریکورد کردم. داشتم با ادوب آدیوشن 1.5 این کارو میکردم. چرا واقعا انقدر کارمو سخت میکردم؟ بعد چند روز پیش گفتم پسر یه دقیقه اصلا وایسنا، برو این ورژن آخرش رو دانلود کن کارت راحت شه. و این کارو کردم ولی 3 روز کارم عقب افتاد دیگه. انگار چرا که فکر میکنی کلاسیکالی بیشتر، یعنی با کاغذ و اینات میونت خوبه؟ نه من حتی الان تو نوت موبایلم باز کنم کلی داستان نوشتم و یا هر جا با هر چی که دستم برسه شروع میکنم کار کردن. اونجوری نیستش که مثلا بگم که نه دوست ندارم مثلا تو نوتم بنویسم، حتما دوست دارم تو دفتر بنویسم یا چی. الان که دارم اینا رو پشت سر هم نگاه میکنم حتی یه نمود روانشناختی هم توش دارم نگاه میکنم. انگار که به سختی‌ها عادت میکنم. یعنی فکر میکنم مثلا همه ما ایرانی‌ها اینطوریم یه جورایی. یعنی انگار یه چیز خیلی سخت رو بهش عادت میکنیم و تکرارش میکنیم و اون یه نمود راحتی واسمون داره. انگار نمیفهم که بابا دیوونه، اگه تو از اون ورژن جدیدش استفاده کنی خیلی راحت تر میشی. ولی چون ما با اون چیز سخت عادت کردیم، هی هم داریم تکرارش میکنیم، برامون ترسناک سویچ کنیم روی چیز راحت تر و جدید، چون واسمون شناخته شده نیست. اینو الان قشنگ میتونم احساس بکنم وقتی دارم الان یهو چند تا چیزای دیگرم دارم میبینم توش، حالا بغیر از کار کردن با نرم افزارا. چه میدونم مثلا آقا یه چیزیم خراب شده ولی هنوز داره کار میکنه، به جای اینکه برم چیز جدیدشو بگیرم متعهدم به کار کردن با اون، ولی نباید موند واقعا روش. این فکر میکنم توی خیلی همون هست. چون من کامل ولی برعکس تو هم. من از همون بچگی تو اینترنت ایران با همون سرعت درب و داغونیش اینجوری بودم که مثلا ویندوز که می اومد آپدیت جدید باید همه آپدیت ها رو اینستال باید میکردم، بعد ریلیز نوت ها رو میرفتم میخوندم ببینم کجای قضیه عوض شده. همین الان مثلا آیفون و مک و نمیدونم اینا آپدیت های جدید میدن، قشنگ مثل این نردا میرم ریلیز نوت هاشو میخونم، میرم ببینم تغییراتشو میرم نگاه میکنم، باگ فیکساشو میرم نگاه میکنم. به قول تو نمیدونم این علاقه است ولی برای من طوله. یعنی من اگه بیلم داشته، مثلا بیلم اگه برم بخرم مثلا ترجیح میدم برم آخرین بیلو بخرم، میدونی آخرین تکنولوژی بیلو برم بخرم. اتفاقا چند وقت پیشش هم داشتم با خواهرم صحبت میکردم، بعد بهش گفتم که دیدم هدفون گذاشته بود و اینا، هدفون سیمدار و اینا، بهش گفتم بذار یه دونه از این ایرپادز پرو برات بگیرم. گفت حالا ایرپادز پرو برای چی می‌خوایم و اینا. مامانم هم همینجوری بود، براش اون ایرپادز پرو گرفتم، اصلا یه جوری دیگه زندگیش عوض شد و ایمان آورده بود اصلا که آقا چقدر بدون سیم فرق میکنه قضیه و اینا. واقعا همینه. آره بعد برای خواهرم که چیز گرفتم، یعنی داشتیم باهاش صحبت می‌کردیم که حالا چرا اینو بگیری، بعدش از این فیچرهای ایرپادز میگفتم که میگفتش که آره مثلا من پارک که میرم مثلا رفتم سگر رو بگردونم و اینا دارم مثلا کتاب میخونم و این نویز بیرون خیلی زیاده. گفتم آقا اینا همه حل شده است، نویز کانسلیشن میدونی تو این ایرپادز پرو هست، میتونی نویز کانسلیشن بزنی. یا مثلا دنیای جدیدی به روی آدم باز میشه یوهو، مثلا میگی وای من اصلا از چیا خبر نداشتم. آره یا مثلا داشتم بهش میگفتم که ببین یه فیچر دیگه هم داره، اسپیشال آدیو، که مثلا وقتی داری مثلا داری تصویر رو نگاه میکنی، وقتی خودت جابجا میشی صدای تصویرم با تو جابجا میشه، یعنی تو رو به عنوان نقطه ثقل قرار میده. داری فیلم هم نگاه میکنی، اگه تو تکون میخوری صدا با این جایروسکوپایی که روی گوشیته صداش عوض میشه. بعد اون داشت میگفتش که آره اون داشت میگفتش که حالا این همه تکنولوژی میخوام چیکار، نمیخواد اضافه کاری و اینا. بعد من اینجوری بودم که اینا لیرای اکسپریانس و ایمپروو کردنه. یعنی مثلا من اگر مثلا میخوام برم یه دونه لیوان بگیرم،
10 تا لیوانو میگیرم دستم ببینم فیلینگ کدوم لیوان باحال‌تره و برای من این ایمپروومنت ها خیلی ارزش داره. میدونی یعنی مثلا من اگه بتونم توی صدام یه لول رو چیز بکنم، یه لول رو بتونم ایمپروو بکنم، خیلی برای من ارزش داره. ولی میبینم که خیلی ها اینطوری نیستن، خیلی ها میبینم که اینطوری ببین حالا سهیل این خیلی چیز خفن و جالبی بود، همینطور که دارم بهش فکر میکنم. حالا یه نقطه مقابلی هم داره، همه ماها که خورده این فاز چه میدونم کمالگرایی تومون هست، این داستانه حالا شاید نمیدونم تو بهم بگو تو اذیت کننده بشه. مثلا اگه میخوای یه کاری رو شروع بکنی تا ورژنای آخر اون بیده گیرت نیاد نمیری کار رو شروع بکنی. خب ولی از این طرف ماها با ابتدایی ترین چیزها، من خودم هم اونو دارم ولی اون یه باعث یه علتی میشه واسه اینکه دیرتر کارو شروع بکنم. مثلا انگار بهانمه. میدونی چی میگم؟ مثلا من دوباره برمیگردم این پادکست رو می‌خواستم شروع بکنم، با فرزین رنجبر داشتم حرف می‌زدم، میگفتم آقا تو رو خود من راهنمایی کن اینجور حرفا، دمش گرم واقعا. دوباره هم جا داره اینجا ازش تشکر کنم. گفت ببین حاجی اصلا میکروفون اینا رو ول کن، الان برو فقط با موبایلت توی کمدت شروع کن ریکورد کردن. ولی یهو دیدم آقا من 15 تا اپیزود دارم با موبایلم تو کمد خیس عرق، مثلا با چه فازیه، حالا سویچ کن دیگه، مثلا بس یه خورده مخاطبت بیشتر شد، انگار توش گیر میکنم. بعد وقتی که مثلا رفتم همین این روله رو گرفتم که الانم داریم با هم وایس اوور، اصلا یه دنیایی برام باز شد. تازه قبل از اینم از یکی از دوستام یک چیز دیگه بود به نام زوم، نمیدونم میشناسی یا نه، اونم خیلی دنیاهای زیادی رو برام با کرد. ولی اینو میخوام بهت بگم که ما اون کمالگراییمون نباید باعث بشه که کاریو شروع نکنیم، ولی در عین حال توی ابتدایی ترین چیزام نباید بمونیم. یعنی خیلی پارادوکسه با هم دیگه دوباره. یعنی آقا شروع کن با ابتدایی ترین چیزا ولی دوباره سویچ کن، دوباره سویچ کن. آره. خیلی مهمه. اول یه فیدبک بهت بدم حالا که اول صحبتمونه، چون ما داریم با هم زوم داریم، یعنی داریم دورا دور با هم ریموت صحبت میکنیم، یه دیلی خیلی کوتاهی داره. اگه من دارم صحبت میکنم همین اوکی و آره و با اینا رو نگو، یعنی بذار همون موقع که جمله من تموم شد بعد تو جمله خودت بگو، چون دیلی داره صدام میره رو هم، بعد کسی گوش میکنه میره تو مخش. یعنی این اوکی اینا رو هم همون سر تکون بده نات کن. ولی مثلا من دوچرخه که داشتم میگرفتم، مثلا چون توی لاکداون هم بودیم و سر پندمیک و سر کرونا و اینا همه جا بسته بود، خب دوچرخه اصلا یه ورزش همگانی شد. یعنی دیگه همه شروع کردن دوچرخه خریدن و اینا. منم می‌خواستم دوچرخه بگیرم و مثلا کلا بچگیام دوچرخه سواری می‌کردم. حالا من یه دونه اکسل شیت درست کردم با نوشن، البته با یه سافر دیگه درست کرده بودم تمام لیست دوچرخه ها و تمام برندها و تمام مغازه‌ای که دارن و این دنده رو داره اون. بعد بچه‌ها مثلا من دیدم میرفتن همون اولین دوچرخه که میدم میگفتن آقا اینو بده، میدونی. و آره. ببین از یه طرف میتونم بگم مثلا من حساس، البته خب من اصلا کارم یو ایکس هست، یو ایکس یوزر اکسپریانس دیزاین، اصلا نه تو لول حتی مثلا طراحی و نمیدونم این داستانا. مهمون میخواد بیاد خونت، دوست داری شرایط رو به عنوان میزبانی آهنگ خوب داشته باشی، لیست خوب داشته باشی، بوی خوب تو خونت بیاد، میدونی. یعنی تمام اینا جزوی از یو ایکس زندگیه. یه مثالی برات بزنم خیلی برای من جالب بود. داشتم با سی او اپل تیم کوک داشتم مصاحبه می‌کردن. خب چون دیدی که این داستانه هم که ملتی که لیتست ورژنن و اینا، یه سری آدما هم مثلا داریم واقعا توی یه باغ دیگه‌ن. این دنیای نمیدونم این دنیایی که وجود اومده، این شرکت‌ها تون فقط دارن محصولا رو هی یه تیکه هی آپدیت میکنن و که اما پول بکشن اینا. ما که توی بازی هستیم که میدونیم اینجوری نیست. به هر حال همه چیزی ایتریشنالی بهتر میشه، هر سال یه سری چیزهای بهتر میشه. و اتفاقا از سی او اپل تیم کوک پرسیدن که برای چی یه نفر باید هر سال بیاد گوشه شما رو بخره؟ بعد خب یه آدم همه منتظر یه جواب کپیتالیسمی طوری بده مثلا همه بهش بپرن و اینا، ولی یه جواب داد من واقعا کلکوپرم خیلی حال کردم. گفت دنیا خیلی کوچیک‌تر از اینه که بخوای با آخرین تکنولوژی حال نکنی. و من این حرفو خیلی قبول دارم. اصلا بحث حالا پول نداریم و اینا دیگه، ببین اگه دیگه ببین این پول نداریمایی که مثلا نمیدونم این کارو بکنم کار دیگه یکم کفخوابیه دیگه. من خیلی خودم قاطی اون بازی‌ها دیگه نمی‌کنم دیگه ملت کسایی که دارن این پادکست رو گوش می‌کنن دیگه اگه 25 30 سالشونه دیگه دارن کار می‌کنن و دارن یه شغلی دارن و برای یه پولی دارن در میارن دیگه من از این دیگه یه جورایی هم فاز اینایی که دیگه بچه‌ای که پول ندارن هم دیگه یکم شده بچه‌ای با مثلا اونایی که خیلی مثلا لوتیان و اینا دیگه داش کفخواب بازی دیگه نباید در آورد. ولی حالا موبایل هم گرونه. خب مثلا ما اینجا خب به هر حال میتونیم به واسطه لیست کردن و به شکل مثلا ماهانه پولش رو دادن میتونیم از آخرین تکنولوژی روز استفاده بکنیم. ولی من شخصا اینطوری ام، یعنی من خیلی من با ایمپروومنت های کوچیک حال میکنم. میدونی من یه چیزی رو بهتر کردن حال کارمه اصلا. یعنی من خودم هم شخصا همش دنبال
ایتریشنی یه چیز رو بهتر کردن، یه کم بهتر کردن، یه ورژن بهتر کردن، یه کم یه چیز رو بهتر کردن. تو دنیای استارتاپ و اینا مثلا میگن آقا نرو نمیخواد یه ایده نوآورانه عجیب قرار برداری بیاری، جارو برقی خونت رو نگاه کن، بقیه جارو برقی رو نگاه کن، یکم بهترش کن. هر چیزی که تو که نمیتونی یه ورداری همه چی رو رولوشنری انقلابی بزنی عوض کنی، که همه چی ایتریشنالی عوض میشه دیگه. دقیقاً درسته. منم همیشه عین خودت میگم آقا بیگ بنگ یه بار اتفاق افتاده، یعنی اون وقتی که هیچ نه یعنی آقا اون وقتی که هیچی نبود با یه انفجار همه چی به وجود اومد و همینطوری هم دارن با سرعت از همدیگه، سرعتشون هم داره بیشتر میشه و پخشتر میشن. ما از اون به بعد فقط میتونیم کامل کننده یا ارتقا دهنده هر چیزی که هست باشیم دیگه. نمیتونیم یه چیزی که اصلا تا حالا وجود نداره خلق کنیم. قطعاً که پشت اون یه فکری بوده که قبلا یکی بهش فکر کرده، همون بیله رو اگه بخوایم ارتقا بدیم اون ابتدایی ترین چیزاش وجود داره و همینطوری ما میخوایم مثلا یه بیل پیشرفته تر بسازیم مثلا، یا تو جاهای دیگه. کاملا باهات موافقم و چاره ای نیست. ولی این اصلا خیلی عجیبه که من خودم توی تکنولوژی، نه فقط تکنولوژی که مربوط به کارمه، توی تکنولوژی جاهای دیگم خیلی انگار حواسم نیست و گیر کردم توی همون چیزای قدیمی. حالا نمیدونم باید چی کارش کنم. کم کم باید برم به سمت اینکه این تجربه ها رو دوباره واسه خودم یادآوری کنم، ببینم ای و تو که این میکروفون رو گرفتی دیدی چقدر فرق کرد با این اپلیکیشنی که کار کردی، دیدی چقدر دنیا عوض شد. حالا مطمئن باش که اگه این سردوشی رو عوض کنی یه جوری باحال‌تری دوش میگیری با اینکه مو نداری. ولی آره مو میخوای چیکار برای دوش گرفتن. ولی گوش کن، ولی ببین حرفی که زدی به نظرم خیلی درسته. یه حرفی هم اولش زدی که یه دوستات بهت گفت با همون موبایلت برو شروع کن. ببین من به واسطه این اخلاقم، البته من تو استارت زدن ها خوبم، من توی فینیش کردن و تموم کردن خیلی خوب نیستم. من عاشق اول داستانم که باید ریسرچ کنی و باید تبدیل شدم به یه ریسرچر غول بیابونی. یعنی تو به من بیا بگو مثلا آقا میخوایم میز بخریم، من یه جوری برات ریسرچ میکنم انواع میزا و انواع قیمتا و انواع جایی که میشه ازش خرید کرد و این داستانا. خیلی ریسرچر قوی به واسطه این قضیه شدم. ولی موقعی هم که میخواستم پادکست رو منم راه بندازم، خب اولش از ریسرچ به قول تو یه بهانه‌ای هم هست. یعنی به جای که به اصل قضیه فکر کنی که الان ما باید پادکست ضبط کنم، دنبال اینی که خب برم اول ببینم میکروفون چی میشه خرید، دوربین چی میشه خرید. بعد این یه حسی بهت میده که فکر میکنی داری رو پروژه کار میکنی، ولی در حقیقت داری رو حاشیه پروژه کار میکنی، رو خود پروژه کار نکردی، پروژه رو پستپون کردی. ولی من خدا رو شکر توی یوتیوب کلی چنل هست که نشون میده چجوری پادکست را بندازین و چجوری چه اکویپمنت هایی بخرین و ماشاءالله توی دوره زمانه هستیم که دیگه واقعا من از هیچ کسی سوال ندارم، همه سوالا رو میشه یه جوری پیدا کرد با جواب بهتر و از این داستانا. منتهای مراتب موقعی که من میخواستم پادکست رو ضبط کنم، اسلوگن و شعار این چنله که من از توش پادکست رو یاد میدم، اصلا شعارشون اینه که just hit record، فقط دکمه رکورد رو بزن، اصلا هم مهم نیست. بعدش هم این یه نکته که خیلی مهمه، یعنی واقعا حائز اهمیت، این که اصلا اول از همه شروع کردن از همه چی مهمتر، میدونی، چون بقیه پروسه ها درست میشه. این یه نکته که من یاد گرفتم خیلی جالب بود. نکته دومی که من یاد گرفتم مثل یوتیوب و نمیدونم شروع هر کاری و مثل حالا استارت یه پروژه جدید مثل همین پادکست و یوتیوب چنل، یکی دیگه‌اش این بود که تو امکان نداره، یعنی میتونی بری آمار بقیه آدمایی هم که موفق شدن تو یوتیوب اومدن شیر کردن، خودشون اومدن، کسایی که خیلی تو یوتیوب موفقن و دارن میلیونی در میارن و اینا، اومدن شیر کردن، چارتاشونو دارن شیر میکنن، نشون میدن که چقدر طول کشید تا مثلا به اینقدر سابسکرایبر و اینا برسن. اونجا نشون میده که آقا این نمودار این که تو یک چیزو داری درست میکنی گنده میشه، یه نمودار خیلی استیدی و ثابته که خیلی داره منظم و مرتب داره بزرگ میشه. یعنی تو اینجوری رشدای بزرگ و یهویی نداری. و اتفاقی که برای من افتاد این بود که یک، فقط کارو شروع کن. دو، اصلا تو قرار نیست فکر کنی الان با اولین ویدیوت یا با اولین کارت قرار خیلی کیفیت بالایی باشی که مثلا به عنوان دبیوت هم هست که مثلا همه دارن نگاش میکنن و مثلا اونجا داری خودتو معرفی میکنی اینا. من اصلا قرار نیست با اولین ویدیو، من قراره مثلا ویدیو 100 هم مثلا یه سری آدم اولین بار ببینن، قراره ویدیو 200 هم یه سری آدم اول ببینن. این خیلی یواشه و من اصلا خودم با این آدم هیستریکی که هستم، حالا چرا اول ویدیوام مثلا دهنم سرویس شد سر صدا و اصلا کار راحتی هم نیست واقعا. یعنی مثلا صدای خوب از میکروفون گرفتن کار راحتی نیست، تصویر خوب از دوربین گرفتن اصلا کار راحتی نیست. فکر می‌کنی مثلا می‌ریشتی گرونم می‌خری، اصلا اینطوری نیست.
ولی یواش یواش دیگه عادت کردم و دادم بیرون و هی یواش یواش بهتر شد و من فهمیدم که یک شروع 2 مرتبه خشخاش نمیخواد بذاری، ولی هر بار یکم بهتر، یکم ایتریتیو تر بهتر. این چیزی بود که من یاد گرفتم و خیلی هم به من کمک کرد. ببین اصلا راجع به یه چیزی حرف زدی، یعنی اصلا کف کردم که اصلا این مدت دغدغه هممون شده. ما چند وقت پیشم روی کلاب هاوس، حالا نمیدونم تو اکتیوی یا نه، راجبش یه روم ساختم و با یه سری از بچه‌ها صحبت کردیم، اسمش معجزه شروع بود. اون رومه اصلا عجیب چیزیه این تولد، شروع اصلا خودش باگا رو فیکس میکنه سوید. یعنی من بهش اصلا سر تعظیم فرود میارم. همین یک کمه که میگی، اصلا درد این یک کم باگ تو تولد دوباره است. یه بار یکی به من گفتش که آقا من خیلی شروع کننده خوبیم ولی ادامه دهنده خوبی نیستم. من هم موقع داشتم فکر میکردم، گفتم آقا این اصلا معنی این جمله یعنی چی؟ اصلا ادامه دادن چیزی به غیر از شروع کردن دوباره که نیست. پس اگه ما یه شروع کننده واقعی باشیم، پس اون تکراره اصلا دیگه میشه نهادینه تو دی ان ایمون و همینطوری هر روز باگا رو فیکس میکنه. من الان مثلا اپیزود اول پادکستمو دارم گوش میکنم، مثلا میگم وای این چرت و پرتا چی بوده، با چه صدای حزن انگیز و مثلا اصلا ناراحت و غم، مثلا میخواستم تمام دردامو بگم. بعد همینجوری لول بای لول دیدم آقا مثلا اپیزود 6 هم چقدر فرق کرد. شاید داستانی که نوشته بودم همونقدر خوب بود ولی اصلا من گوینده نبودم. میدونم چی میگم، داشتم تجربه میکردم واسه اولین بار گویندگی رو. حالا یه کسی از مرسی دمت گرم محبت داره. حالا اینو میخوام بگم، حالا کلی آدم به من گفتن که مثلا فیدبک های خوب دادن، بعد یه سری از آدما که مثلا توی اون حوزه هستن متاسفانه نمیدونم برای چی انگار دوست ندارن آدمای جدید وارد شن. یکیشون شروع کرد آقا شما که تخصص گویندگی نداری، شما که فلان نیستی، اصلا برای چی این کار شروع میکنی؟ میخوام اینو بگم که این درد تو جامعه هست که همه آدما فکر میکنن باید گوینده به دنیا بیان یا چی. نه آقا، اگه تو میخوای نویسنده بشی فقط باید شروع کنی نوشتن. اگه میخوای گوینده بشی فقط باید نخوره. دقیقاً. انقدر آدم بچه گفتم آقا بیخیال چه فازی، حالا آدم یعنی چیزی هم نیست، ناشناخته‌ای هم نیست، ولی گفتم آقا مثال میزنم واسه ماها که میخوایم تازه شروع بکنیم. ممکنه که مثلا من توی فیلدی مثلا ادورتایزینگ خیلی شناخته شده باشم ولی توی حوزه پادکست حالا شناخته شده نباشم. به نظرم اون آدمایی که هستن با یه دیدگاه عمیق‌تر میتونن خیلی به ما میدونی انگیزه بدن. با همین که مثلا ما فرزین رو نمیدونم میشناسید یا نه، پادکست رواقو داره. من باورم نمیشد این آدم با این درصد از حالا نمیدونم شناخته شده است دیگه، میدونی اصلا فکر نمیکنم جواب منو بده تو این حوزه. شروع کرد همون موقع با من چت کردن و انقدر یعنی بی‌دریغ تمام اطلاعات و دیتاهایی که خیلی ارزشمند بود و به راحت ترین شکل ممکن با هم به اشتراک گذاشت. به جای اینکه بخواد به من بگه که آقا نه تو باید فلان کنی بیسار کنی، گفت همین الان برو تو کمدت با موبایلت ریکورد کن. یه همچون آدمی واسه من که مثلا پادکستاشو گوش میدارم گفتم بابا دمت گرم، اصلا یه بنزین ریخت تو باک من که بی باک شدم. یعنی بی باک نترس. آره. بعد یه چیز دیگه باحالی گفتی راجع به این، گفتم خیلی خفن بود، این تموم کننده بودن. سوهد من چون چیزهای مختلف می نویسم و خیلی واسم بهش فکر میکنم و اینا، چند روز پیش داشتم به این فکر میکردم دوباره که الان پشمام ریخت اینو گفتی. اصلا ماها که خودمون ماهیتمون میدونیم فانیه داره تموم میشه، چجوری میتونیم تموم کننده یه کار باشیم؟ به هر حال ما یه روز نیستیم، از بین خواهیم رفت و کلی کار ناتموم ازمون باقی خواهد موند. خب وقتی ما رو شروع کردن همیشه به همون گفتن که تموم کننده باش، اصلا دیگه تمرکزمون از این شروع کننده باش رفته. میدونی دارم چی میگم؟ یعنی اگه به جای اینکه به ما میگفتن آقا کارو که کرد آن که تمام کرد، میگفتن کارو که کرد آن که شروع کرد، ما الان یه آدمای دیگه‌ای بودیم. میدونی دارم چی بهت میگم؟ یعنی یه سری باورای اینطوری با ما هست توی ضرب المثل، توی چه میدونم جامعه‌ای که تا امروز قرار گرفتیم، تو والدامون، تو اجتماعمون، تو چه مدرسه، دانشگاه، محل کار، که اصلا از ما یه آدم دیگه‌ای ساخته که با حقیقت خودمون فرق میکنه. اینم چون گفتی راجع به فینیشر، دوست داشتم حتما الان بگم، چون چند روز پیش داشتم یه چیز همینطوری راجعش می‌نوشتم که آقا کارو که کرد آن که شروع کرد، نه اون که تموم کرد. چون ما مطمئن نیستیم که اصلا فردا بیدار میشیم یا نه، ولی من مطمئنم که الان شروع کردم با تو حرف زدن و این خودش یه دنیای جدید رو برای من باز میکنه. من خیلی به این چیزا فکر میکنم و اصلا تمام این ادبیات حسین که به من میگم، حسین سهیل که به من
چه آیدیای بصری میده. یعنی همه فکر میکنن آقا اون کسی که داره یه تصویری رو کار میکنه صرفا یه کسیه که خیلی فرم خوب میشناسه، ولی این فرم های اصلی تو این ادبیات نهفته است، میدونی؟ یعنی اون هندسه از این ادبیات تغذیه میشه که حالا من سعی دارم تو تمام جایی که حضور دارم اینو بتونم به یه نوعی مفهومه رو منتقلش بکنم. ببین اصلا این حرفایی که تو داری میزنی یه مقداری هم فازت این فکر کنم یکم اسپریچوال و نمیدونم نسبت به یونیورس و اینا هم هست تیکش اومده یونیورس داره اکسپند میشه و واقعا تو بیانست یا راستشو بخوای منم شخصا خودم زمانی این اتفاق برای من افتاد و این احساسو کردم که اصلا مهم نیست برو شروع کن و اصلا نگران نمیخواد کی جاجت بکنه کی راجبت. چون مثلا من واقعی که خودم هم داشتم این پادکست رو شروع میکردم در وهله اول اینجوری که آقا یعنی چی، مثلا میخوای بری خودتو ویدیو برادکست بکنی مردم گوش بکنن، تو هم که یاوه‌گو فقط میخوای چرت و پرت بگی، چقدر جاجت ممکنه بکنن. و اصلا اینطوری بودم که آقا اصلا برام مهم نیست، میدونی. و همه این درکم به قول تو شاید از یه حد خیلی زیادیش، چون منم چند بار تو پادکست قبلی هم گفتم منم با توجه به این جدیدن با این آهنگا و این انیمیشن‌ها و این ویدیوهایی که تو یوتیوب هست خیلی علاقه من شدم نسبت به کائنات و فضا و سیارات دیگه و کهکشان‌ها و اصلا بیگ بنگ و اصلا این اِوولوشن چجوری اتفاق افتاد ما الان افتادیم به اینجا، چجوری ما اصلا انسان شدیم، قبل ما کی بود، قبل ما چی بود. و وقتی میری میبینی که آقا اصلا تو نتیجه بیلیون سال هستش که 13.8 بیلیون سال پیش این کره زمین به وجود اومده، یعنی بیگ بنگ به وجود اومده و تا الان به قول تو اکسپند شده و همچنان هم دارن اکسپند میشه و داره میره جلو. و وقتی میفهمی که تو فقط از نظر زمانی مغز ما قابلیت درک این موضوع رو نداره، فقط تو یه بلینک آف ان آی، میدونی، یه چشمکه کلا این مدت زمان 100 سالی که ما قراره تو این دنیا باشیم یه بشکن هم نیست، یعنی از حتی اول بشکن است، میدونیم. و میاد و میره و واقعا هم به این نتیجه میرسی، چون وقتی وارد این بازی و این حوزه میشی خب مسلماً بحثای وجود آوردن کریئتور و خدا و اینا هم به وجود میاد و بعد واقعا با ساینس به این معنی میرسی که آقا اصلا خدا وجود نمیخواد داشته باشه. اصلا حالا نمیخوام وارد بحث بشم که خدا هست یا نه، ولی برای اینکه این دنیایی که الان وجود داره توش بخوای بری توش نگاه بکنی به کریئتور احتیاج نداره. و این یه بحثی هم هست که کارل سگان خیلی راجعش صحبت میکنه، یکی از این استروفیزیستا و فیلسوفای قدیم است که الان مرده، مثلا راجعش صحبت میکرد، مثلا از خدا میپرسن، گفتن پس اگر خدا هست کی خدا رو به وجود آورد؟ بعد ملت میان میگن خب خدا همیشه بوده. میگه خب چرا خدا رو نمی از تو قضیه هست کنی، بگو زمین و کائنات و یونیورس همیشه بوده، چرا میخوای یه چیزی بذاری بالا سرش که حالا جواب یکی رو نخوای بدی؟ بنابراین به نظر من اصلا وقتی به این نتیجه میرسی که این کاملا یه پروسسی از اِوولوشن و یه پروسسی از این داستانی که خود دنیا به این سمت رسیده و واقعا هدف و گل یا مثلا دلیل خاصی هم توش نیست، اتفاقا من خیلی از این قضیه راضی ترم که دنیا خیلی هردنبیلیه. یعنی اتفاقا خیلی به نظر من سخت‌تر بوده اگه قرار بود بهش فکر بکنی که حالا یه دلیلی هست و یه چیزی هست و ما باید یه کاری بکنیم و ما باید حتما به یه سعادتی برسیم. این اتفاقا خیلی سخت‌تر بود. من با این کانسپت این که اتفاقا هیچی نیست، برو واسط هر کاری عشقت میکشه دوست داری بکنی، با این کانسپت من خیلی راحت ترم. میدونی با این کانسپتی که اتفاقا هیچ دلیل و ریزنی برای وجودت وجود نداره خیلی راحت ترم. و این اتفاقا این حرفی که تو زدی باعث میشه که بهت اتفاقا این جرأت رو بده که آقا اصلا مهم نی، میدونی، ریدی نریدی دمت گرم، که هر کاری کردی نکردی دیگه، میدونی اصلا خیلی چیز مهمی نیست. بعد یواشی اعتماد به نفست میره بالا، میدونی. یعنی مثلا منم که الان اینجا دارم فک میزنم که مثلا در روز شکم ما اومدم بیرون اینجوریام که الان من میرم رو استیج میشم فک میزنم، یواش این اعتماد به نفس به دست میده و هر چقدرم کاذب ببین دقیقاً پیش میفته. اصلا من خودم یادم نمیاد آقا، من روزی که اصلا شروع کردم به اون تصویرسازی دیجیتال، من توی شرکتی کار میکردم، مثلا مال سال 88 89 90 اصلا میخندیدم آخه اینا چیه، مثلا با آیکونیک مثلا یه سری گرافیک های آیکونیک کار میکردم، ولی تکرار همون اونا این تصاویر امروزی رو ساخت که مثلا الان حداقل 10-12 سال ازش گذشته و این تکرار اونا بود که
این تصویر جدید رو متولد کرد. این راجع به هردنبیلی صحبت کردی، خیلی دوست دارم دوباره برگردیم روش. سهیل، ماجرای از نظر من اگه بخوام کلا دیدگاه خودم بگم، منم مثل خودت، یعنی کرم مثلا مطالعه تو جای مختلف رو دارم. آقا فلسفه، فیزیک کوانتوم، هر چی که فکر بکنم به ماورا ربط داره و ما راجبش چیزی نمیدونیم، هم واسم ترسناکه هم جالب. این هردنبیلیه رو حالا نمیدونم، تو به هم بگو، شاید تجربه کردی که ما یه کاری رو میکنیم از نظر خودمون هردنبیله، ولی یهو میبینی یه نمود خیلی عجیب غریب تو زندگی یکی دیگه داره، یا مثلا یه اتفاقی میفته. یعنی اتصاله رو میخوام راجع بهش صحبت بکنم، میخوام برسم به اون یک پیکره. یعنی ماها داریم یه سری کار میکنیم که ممکنه از نظرمون با ارزش یا بی ارزش باشه، ولی در نهایت باعث یک اتفاقی میشه، باعث خلق یک دنیایی میشه توی این جهانی که داریم زندگی میکنیم. یه سریالی من میدیدم به نام دیوز، خیلی خفن بود. حالا پیشنهاد میکنم اگه اهل فیلم و سریالی، چون من خیلی زیاد هستم و مخصوصا تو این حوزه سایفای زیاد میبینم، میستری، اصلا هر چیز عجیب غریب و پیچیده، مثلا اگه مفاهیمش ماورایی باشه، که اینا سعی داشتن که دارم اسکرینمو شیر میکنم. اونایی که دارن گوش میکنن، من هر از گاهی توی یوتیوب چون بچه‌ها میبینن وقتی راجع به موضوع صحبت میکنیم اسکرینمو شیر میکنم. این دیوزه، اینو میگی؟ آره من هنوز نمیبینمش، ولی آره دیوز اسمش. ریتینگش بالاست 7.5. خیلی باحاله. ببین موضوعش فوق‌العاده جالبه. میگه آقا همه چیز بر اساس علت و معلول تو این هستی. مثلا همه آدما به این باور دارن دیگه، اوکی، چیزی غیر از این نیست. اگر که این خودکار الان افتاد به خاطر این بود که محمد رضا ولش کرد، اوکی. پس میگه اگه ما بتونیم یه ماشین بزرگی خلق بکنیم که تمام اتفاقاتی که قبل از افتادن این خودکار رو دیتاهاشو بتونیم بگیریم از صفر، از بیگ بنگ، آره میتونیم بفهمیم یه ثانیه بعد از این چه اتفاقی خواهد افتاد، چون همه چی بر اساس علت و معلول دیگه. فوق العاده است این سریال. یعنی وقتی من اینو آوردم راجبش یه سری داستان نوشتم، به این نتیجه رسیدم که آقا پس من اصلا اختیاری ندارم از خودم، من حاصل حرکت امروزم یک اتفاقی در گذشته است که ممکنه سهیل توش نقش داشته، ممکنه اصغر، اکبر، کبرا، صغرا، که از منظر خودشون هم خیلی هردنبیل بوده باشه. میفهمیدم چی میگم؟ ولی اون اتفاقه یهو میبینید تو زندگی من یک اصلا شکوفایی بزرگی توش رخ میده. حالا این سریال راجع به اینه که اینا این ماشینه رو دارن خلق میکنن و میخوان پی ببرن به ابتدایی ترین نقطه شروع هستی. چی شد که این هستی به وجود اومد؟ تهش هم کسی که حالا یه خورده حالا میخواست فضا رو دراما کنه اینه که صاحب اونجا دخترشون از دست داده و داره دنیاهای موازی رو که آقا چند تا حالت میتونست داشته باشه که اون روز من دخترم رو تو تصادف از دست ندم، اگه من چی کار میکردم دخترم از دست نمیرفت، اگه تلفنمو جواب میدادم یا اگه قهوه رو زودتر میگرفتم. فوق العاده جالبه. اگه از این فضاها دوست داری حتما پیشنهاد میکنم ببینیش، چون اصلا انقدر واسه من سوال ایجاد کرده که نمیتونم امروز بگم مثلا سوال آره همه چی هردنبیله، چون مطمئنم یه تأثیری داره میذاره خیلی ویژه یه جایی، میدونی؟ آره و ببین بعد یواش یواش هم ریلکس میشی، به خاطر اینکه تو وقتی یه چند تا کار تک و توک میکنی خیلی خودتو جاج میکنی. وقتی مثلا دوبار فوتبال بازی میکنی، بعد بازی میکنی، خودتو جاج میکنی. وقتی یه پروژه میکنی، پروژه بعد در میاد، خودتو جاج میکنی. ولی وقتی هی میکنی و میبینی هر بارم نتیجه مختلف داره، اون وقت اینجوری میشه که خب تو اونجا این کارو کردم اینطوری شد، اینجا این کارو کردم اینجوری شد. بعد همیشه به قول تو همین علت و معلوله است، میدونی؟ و من واسه خودم شخصا دیگه الان وقتی توی یه کاری مثلا سوتی میدم یا یه کاری رو بعد اجرا میکنم، دیگه به خودم خورده نمیگیرم، فقط نگاه میکنم میگم آقا اون کار اینجوری کردی، فیدبکش اینطوری شد، این کاری کردی، فیدبکش اونطوری شد. میدونی اتفاقا توی کتاب گفتگو با خدا یه تیکش هست من خیلی حال میکنم باش، این داستان این که چیا بدن چیا خوبن تمامش تعریفای ما انساناست، میدونی؟ یعنی مثلا زده بود که آقا اگه پنجره بازه و هوای اتاق داره سرد میشه، این نه بده نه خوبه،
این کانسیکونسش، این اتفاقی که از این علت و معلول داره میفته اینه که اگه پنجره بازه هوای سرد داره میاد تو سرده، اگه حال میکنی ببند، حال نمیکنی نبند. اینی که در بازه یا در بسته است نه خوبه نه بده. حالا بماند یه سری مسائل مثل کشتن یه هم نوع دیگه یا یه آدم دیگه، اینا یکم مسائل بزرگتری ان و اینا، ولی واقعا هیچ کاری نه درسته نه غلطه. میدونی هر کاری میکنی یه نتیجه‌ای داره، میدونی که حالا با این نتیجه حال میکنی و این نتیجه حال نمیکنی. اصلا مثلا ما تو بحث‌های تیمیمون هم با همدیگه اینجوری نیستیم که آقا این کار درستیه، این کار غلطیه، این کارا رو بکنی اینجوری میشه، آیا با نتیجهش راضی، این کارا رو بکنی اونجوری میشه، با کدوم نتیجه حال میکنی. اصلا نه قرار حرف تو درست باشه نه قرار حرف من درست باشه. دقیقاً. ببین من چند وقت پیش در راستای این حرف یه کار از یه آرتیستی دیدم، اونم دیجیتال آرتیسته، که یک نفری بود بالای یه استخری توی ارتفاع خیلی بلند روی یک دایوی وایستاده بود که این دایو مثل دوراهی میشد ولی جفتش قرار بود بیفته تو استخر و اون یارو وایستاده بود و داشت فکر میکرد که از کدوم طرف بپره. تهش مهم بود و اون جایی که اون وایستاده بود، آقا تو بالای دایوی آخرش قرار بیفتی تو این آبه، حالا چه بیفتی قسمت چپ آب چه بیفتی قسمت راست آب. این که حالا راست آب پر عمقه یا کم عمقه اون معنایی که تو از اون بالا داری بهش میدی و خیلی خفنه. یه خاطره خیلی بامزه تعریف کنم از این داستان تکراری که گفتی من دنبال باگام نمیگردم تو این کار. آقا من دوستم مثلا فوبیای اسهال داره، خب بعد راجع به همین کرونا اینا که آره چیز میگم چی بهش میگم، حالت تهوع، ببخشید اشتباه گفتم، حالت تهوع، فوبیا حالت تهوع داره. این کرونا جدیده که حالا دلتا چی و اینا که خیلی حالت تهوعی زیاد داره، داشتیم چند روز پیش با هم دیگه میخندیدیم و اینا، گفت ببین این هر چقدر بد باشه اما میتونه فوبیای منو خوب کنه، چون کسی که روزی 40 بار مثلا احساس حالت تهوع داشته باشه دیگه خود اون حالت تهوع واسش میشه شوخی. میدونم چی میگم؟ ما قبل از اینکه اون کار رو بکنیم میشه واسمون فوبیا، ولی اگه اون کار رو 40 بار تو روز بکنیم مثلا میشه کار مورد علاقمون. میدونم چی میگم؟ یعنی کاملا توی اون تکراره یه دستاوردی هست. حالا تو هر چی یه چیز، اون میتونه استاد مثلا تگری زدن بشه یکی دیگه میتونه استاد تصویرسازی یا نویسندگی یا مثلا هر کسی دیگه یه کار مفیدی رو انجام بده. محمد رضا باز دوباره من نمیدونم چرا این مارکش دقیقه 30 هر موقع پادکست شروع میشه. یه بیو از خودت میدی که تو اصلا چی کاره ای اصلا داشت؟ کی هستی تو اصلا؟ کی هستی چی هستی؟ آقا این سخت‌ترین سوالیه که من باید جواب بهش بدم که دلیلش هم میدونم چیه. توی همون الگوهای فکری گذشته ما که بهمون یاد دادن هر کسی باید یه شغلی داشته باشه، همه اونجوری خودمون رو معرفی میکردیم. حالا اگه یک نفر قراره چند تا کارو با هم انجام بده، اصلا اون کسه رو که میخواد معرفی کنه خودشو معذب میکنه، چون فکر میکنه کار اشتباهی داره انجام میده. میدونم چی میگم؟ من الان چه میدونم توی حوزه ادورتایزینگ مثلا کریتیو دیرکتورم، کپی رایترم، نویسنده تبلیغاتی ام، مشاوره میدم، کمپین‌های بزرگی رو امروز کار کردم، نزدیک 15 ساله که تو این عرصه فعالم. از اون طرف در فضای دیجیتال آرت 6-7 سال فعالم، مثلا 2 تا نمایشگاه سولو دیجیتال برگزار کردم. از این طرف شروع کردم حالا پادکست و نویسندگی و اینها رو، مثلا یک کتابی دارم می‌نویسم که داستان کوتاه، اونها رو دارم پیش میبرم، پروداکت تولید میکنم، آرت ورک میفروشم، هر کاری که بگی با محوریت خلاقیت من انجام میدم. به خاطر همین خیلی سوال سختی وقتی میگن آقا چی کاره، من نمیدونم، یه عنوان پیدا نمیکنم که بهش بگم آقا این کارم. آره منم جواب این سوالو برای خودم نمیدونم. آره به خاطر همین تو زمینه‌های مختلف فعالم که بتونم یک مفهومی رو به ساده ترین شکل ولی با یک عمق زیاد به هر کسی که بینندش هست یا شنوندش هست یا خوانندش هست با هر سنی منتقل بکنم. یعنی این کارا رو چه بچه مثلا کوچیک ببینه میفهمه، آدم بزرگ ببینه میفهمه، جفتشون هم میتونن 2 تا معنای مختلف بهشون بدن. خیلی کارات باحاله. من الان روی اسکرین شیر دارم نشون میدم صفحه اینستاگرام تو، حالا لینکش و اینا رو هم زیر پادکست میذارم. محبت داری. مثلا آخرین کاری که مجموعه‌ای که من از 3 سال پیش یکی از کارهایی که به نظر خودم یه قدم بزرگتری بود برای خودم، شاید از دیدگاه مردم توی کارا بگن نه تو مثلا فلان کارت بهتر بود، ولی واسه خودم یه ارزش دیگه‌ای داشت. شروع کردم هر سال راجع به کاراکتر اون سال یه سری داستان نوشتن و تصویرسازی کردن که این از 3 سال پیش که سال خوک بود
میدونی هر سال هم میدونی یه عنوان حیوانی داره دیگه، مثلا سال 3 سال پیش خوک بود، مثلا پارسال موش بود، امسال گاوه. شروع کردم با اینا یه سری داستان روایت کردن، یه گرافیک ناول، مثلا یه رمان گرافیکی، یعنی هم تصویر داشت، هم قصه داشت، هم مثلا کلندر بود. شروع کردم کار کردن که امسال من نسخه دیجیتال این کار رو که یه آدیو ویژواله، یعنی هم تصویریه، هم پادکستش هست، هم آرت ورکاش هست. اینا منو دیوونه میکنه سهیل. یعنی سعی میکنم که آقا هم گاوه رو ببینم تو فرهنگ ما که امسال سالشه، چه جایگاهی داره، داریم باهاش چیکار میکنیم، هم دغدغه‌های فردی خودمون چیه تو زندگی، تو ارتباطاتمون، تو فضای کاریمون، تو فضای دوستانمون، توی اصلا فضای خودمون با خودمون چیه، با خانوادهمون چیه، و همین که آقا این مجموعه این دوتا چه کمکی میتونه مثلا به آدمایی بکنه که اصلا نه گاوو میشناسن، نه خودشونو میشناسن، نه اصلا چیزی راجع به اینا میدونن. این ترکیب این ستا یعنی به من یک نمیدونم فضای یه در جدیدی رو باز کرده که خودم شاید بیشترین مخاطبشم. یعنی شاید این مثلا مجموعه آخرم اسمش گاواهنگه، شاید هر اپیزودشو مثلا بالای 50 بار شنیدم بعد از اینکه نوشتم مثلا یا خوندمش، چون هر بار واسم یه دستاورد داره. بعد خودم وقتی بهش فکر میکنم دوست دارم که آقا آدمای بیشتری بتونن این رو بخونن یا ببینن یا شاهدش باشن، چون همونطور که تصویر داره کار خودشو میکنه، متن داره کار خودشو میکنه، آهنگ داره کار خودشو میکنه، یه تجربه خیلی کاملی از یک مفهوم جدید. اینا واسه خودم خیلی ارزشمنده. ببین تو الان ولی چجوری کار میکنی؟ تو فریلنسری یا جایی کار میکنی؟ نه من جای کار نمی کنم. من تقریبا از سال 96 به بعد که آخرین همکاریم بود با یک حالا ایجنسی، یک کریتیو بوتیکی که اصلا قرار بود شریک باشیم با چند تا از دوستامون، با ایمان بصیرتی عزیز و یه سری از دوستای دیگه، که مجموعه دایرکت رو راه اندازی کردیم. من یه نزدیک 3 ماه خورده ما اونو کار کردم و از اون به بعد دیگه تصمیم گرفتم نه آقا این اصلا مدل و الگو برای من کار نمیکنه. من الان تو خونم یه هوم آفیسی دارم که روی سوشال مدیا و وبسایتم و اینا اکتیوم و حالا به واسطه ارتباطات قبلی و جاهای مختلف دیگه که دارم فعالیت میکنم، آدما جسته گریخته با فضای کاری من آشنان و همینطوری سفارش هایی که کار میکنم میگیرم با خودشون سفارشات جدیدی میارن. یعنی من تمام تمرکزم امروز گذاشتم روی تولید محتوا توی ژانر خلاقیت در زمینه‌های مختلف. مثلا من یه پیج دارم مثلا اسمش بی‌وزنه، اونجا فقط دارم کارهای کپی رایتینگ انجام میدم، میدونی؟ یعنی مخاطبی که دنبال مثلا چه میدونم موضوع خلاقیت در کمپین های تبلیغاتی یا نوشتار خلاقه، خیلی راحت اونجا میتونه اینها رو ببینه، باهاشون مواجه بشه و به من سفارش این چنینی بده. یا مثلا پیجای دیگه‌ای که دارن آدما رو ترغیب میکنن نسبت به خدمتی که من میخوام بدم. و خدا رو شکر من یه باوری دارم که تا امروز این چرخه خیلی خوب چرخیده و نبوده تا حالا که مثلا چه میدونم بخوام بگم به خاطر اینکه فریلنسرم باعث شده که کارم کمتر بشه، چون من سریع وقتی سویچ کردم حضورم رو قطع نکردم، فقط از حالت فیزیکی به حالت دیجیتالی تبدیلش کردم. رپ هم میتونی بکنی با اینا. با این جمله‌ای که تو اسکرین شیر دارم از کارهای کپی رایتینگت میبینم، خیلی باحاله. آره مثلا این چی فیک میکردیم چی شد، یکی از متنای خیلی باحالیه که خودم دوست دارم. مثلا با همونجا هم یه ذره برو بالا، برو بالا یا پایین؟ هم برم پایین. نه برو بالا. برگردم. همشون که جالبه. آره اون دست چپ دیدیش؟ ردش کردی. پایین اون. آره چی فکر میکردیم چی شد. آقا ما کل زندگیمون آقا خیلی سهل این موضوع جالبیه. بیا تو هم تو رو خدا یه چیزی راجعش بگو. این تظاهر اصلا ما چی میکشیم پشت این چیزایی که داریم تظاهر میکنیم؟ واقعا خیلی وقتا یه چیزی رو میخوایم ولی نشون میدیم که نمیخوایم. خیلی وقتا یه چیزی رو میخوایم ولی نشون نمیدیم که میخوایم. اصلا چیکار داریم میکنیم؟ یعنی بعدش میگیم که آقا دیدی چی شد، آخرش چی شد، ولی هیچ وقت فکر نکردیم که این میتونه عامل اون فیک کردن ما باشه، اون تصاویر متظاهری که از خودمون ساختیم، اون رفتار متظاهری که داشتیم، اون علاقه میدونی علاقه نداشته‌ای که داشتیم باعث شده که اون اتفاقی که دوست نداریم واسمون بیفته. اصلا این دوست نداری یه خود راجع به این تظاهر صحبت بکنیم؟
ببین چرا، و یه چیزی که هم دارن، حتی خود مایی که فکرم میکنیم نداریم. به هر حال به نظر من دو قسمت این بحث تظاهر. یه بحثش به نظر من اینه که بقیه راجع به ما چی فکر میکنن، و یه بحث دیگهش اینه که چیزی که بقیه راجع به ما فکر میکنن رو چیزی که ما راجع به خودمون فکر میکنیم تاثیر میذاره. یعنی بعضی موقع واقعا داری فکر میکنی، خودت در داخل خودت میدونی که این قضیه وجود نداره، ولی فقط صرفا دوست داری ظاهر قضیه رو حفظ بکنی. یه زمانی هست ظاهر قضیه رو که حفظ میکنی خودت هم باورت میشه، خودت هم حس خوبی به دست میده. و به نظر من اینا چیزای اتفاقا طبیعیه. به نظر من نباید از اینا ترسید. به نظر من آدم باید توی خودش نگاه بکنه و باید با خودش یه مقداری آنست و صادق باشه. یعنی مثلا من به مثال اگه برم خونه یکی از دوستام که مثلا بچه مایداریه، بعد مثلا حس بکنم که ای کاش من خونه اونو میخواستم و حسودی بکنم، وقتی میام خونه با خودم صادقم. یعنی اینطوری هم که حسودی کردی، میدونی تو خواستی تو نداری، میدونی، یعنی یکم با خودم صادقم، سعی میکنم بشناسم اون احساسه رو، سعی بکنم ببینم حسادت بود، شوق بود، چیزی بود که انگیزه بود بهت داد اتفاقا خواست بدی بهت. و بعد وقتی با خودت صادقی، و اتفاقا اگه دقت کرده باشی اونایی که با خودشون هم صادقن، مثلا میرن یه جایی یه چیزی رو میگن، مثلا یارو مثلا چیپ بازی در آورده، مثلا می‌خواسته بره یه جایی یه چیزی نخریده، ولی اگه تو همونجا تو مجلس بگی آقا مثلا، یا مثلا اون چیزی که مثلا شیرینی برده شیرینی تمام شده، بعد بگی آقا ببخشید چیپ بازی در آوردم، اگه بتونی اینقدر با خودت صادق باشی و با بقیه هم صادق باشی، اتفاقا این دیواره میریزه. من نمیدونم ملت چرا عقص جلو هم فیلم، یعنی دو طرف میدونن دارن فیلم بازی میکنن، ادامه میدن به فیلم بازی کردن. این خیلی مثلا بعضی موقع این خیلی برای من خنده داره. یعنی من مثلا بعضی موقع مثلا میبینم، مثلا چه میدونم، مثلا میفهمی لباس یارو تو مهمونی خیلی زایه است، من اتفاقا به رو میارم، میدونی، چون احساس میکنم به رو نیوردنه خیلی فیک تره. به رو نیوردنه تو میدونی تو مغز یارو چی داره میگذره، تو میدونی همه دارن لباس، اصلا میخوام برم یارو رو ریلکسش کنم، میرم به یارو بگم که داش مطمئنا میفهمی همه دارن به لباست میخندن مثلا. من نمیدونم من اون برعکسش که نمیگی برای من خیلی عجیب تره تا گفتنش. دقیقاً، اصلا موضوع راجع به ابراز دیگه، اصلا پشت تظاهر هیچ چیزی به غیر از ابراز نهفته نیست. یعنی ما سعی داریم با این تظاهره جلوی، یعنی سرکوب بکنیم ابراز رو نسبت به هر چیز، نسبت به هر چیزی که داریم میبینیم، هر چیزی که حس میکنیم، و بعدش میشیم یه سری آدمای اصلا آدم آهنی، میشیم سردترین آدما، بیروحترین آدما و بی‌تفاوت‌ترین آدما. ما اصلا خیلی حالا هممون اینطوری بودیم دیگه، فکر میکردیم که آقا هر وقت که آدمای احساسی تری باشیم، یعنی بتونیم احساساتمون رو ابراز بکنیم، انگار آدمای ضعیف‌تری هستیم. اینا هم دوباره اشتباه تو ذهن ما یعنی قرار گرفتن. داستان سر ابراز است، یعنی قدرت تو اون ابراز است. وقتی ما نمیتونیم ابراز بکنیم، عملاً آدمای ضعیفی هستیم. یعنی یه نفر تو اون مهمونی نیست که اونقدر جرأتش داشته باشه بگه رفیق. آره واقعا بهم یکی بهمون یاد ندادن. و دو این که به نظر من یکی از دلایل اصلیش از فکر کردن زیاده. و کی آدم خیلی فکر میکنه؟ زمانی که بیکاره. میدونی تو وقتی سرت به یه کاری گرمه، نشستی پشت کامپیوتر داری، مثلا من دارم یا پادکست میسازم، یا دارم بسکتبال دارم بازی میکنم، یا دارم دوچرخه سواری میکنم، یا دارم مثلا پروژه شرکت و کارهای خودمه. بعد این باعث میشه که من فکر نکنم، چون من اگه 10 دقیقه وقت اضافه پیدا کنم فکر کنم، شروع میکنم این که ای بابا اون کارا رو اینجوری باید میکردی، این کارا اینجوری نه، تو چقدر یوبسی که اون کارا رو نکردی. من یکی از استراتژیام تو بیان استراتژیشو بخوای اینه که فکر نکنم، یا سعی میکنم اگه فکر میکنم خیلی درست مثل آدم فکر کنم که نرم اون اینا از شناختای خودته دیگه. من به خودم شناخت پیدا کردم که اگر خیلی فکر بکنم به اون سمت میرم، میدونی، یعنی اینا هم یواش یواش هکایی که باید با خودت یکم صادق باشی. دو، واقعا هم باید بفهمی ارزششو نداره. سه، اون دیواره رو بریزی، اتفاقا بذار همه بخندن، این که خیلی ریلکس تره تا جلوی خودت گرفتی بهت نخندن، میدونی، بذار همه سوجت کنن داداش، بذار همه سوجت کنن. و به نظر منم اینا همش از آموزش‌های غلطی که بهمون دادن. و خب ببین راستش هم بخوای یه مقداری هم حقم میدیم دیگه. ببین به هر حال مملکت ما و اینا، البته خدا رو شکر یواش یواش دیگه اینجوری نیست، ولی زمان قدیم یه مقداری اینطوری بود که خب به هر حال دنیا یه مقداری نابرابر هست دیگه. یه سریا به هر حال از یه نداشته‌هایی به هر حال یارو خوشش نمیاد دیگه، به هر حال بهش بگن. ولی نمیدونم، مثلا من به تو بگم کچل ناراحت میشی؟
بابا من همینجوری تو خیابون میرم سایل باورت نمیشه موتوریا پشت سر هم قشنگه اصلا سکسیه کله میگن کله سکسی تو دبیرستان میگفتن مثلا به بچه‌ها سریا کچل میکردن. آره ولی دیگه اینا هست دیگه، هر کسی یه معنایی میده دیگه، ولی تو باید به خودت برگردی بگی آقا من اصلا کچلم و ردیفم هست و اینا. ولی همینا با همین گویش ها با همین فرهنگ سازی اشتباه دارن حاجی کلی پول در میارن از کاشت مو مثلا، چون دارن به اون آدمه دارن این باور میدن که آقا تو زیبا نیستی، آدم زیبا کسیه که مو داره. یعنی اگه دقت بکنی، حالا جالبه من اینا رو میبینم چون که همش خودم کچلم، اونایی که توی این بیلبوردها یا تصاویر این پزشکا کچلن همه ناراحتن. بابا چرا؟ بعد اون دارن روی ضمیر ناخودآگاه اینا کار میکنن. بعد اونایی که چه میدونم 4 تا موی افتضاح کاشتن با یه تراکم خیلی شت، بعد همه خوشحالن و خندیدن. بابا نکنین این کارا رو واقعا، ولی تاثیر خودشون رو میگیرن. ببین ولی اگه آخرش بخوای از این بخوای به این مسئله برسیم که برو بزن اسپلیتر رو بابا، میکروفونت درست شد. برم بزنم ولی آره بابا یه دقیقه وایسا خیلی گرمه، یه دقیقه صبر کن. بزن همون اولم بهت گفتم بزن. آخه نکتهش اینجوری بود که با محمد رضا اول چشم حرف می‌زدیم یه صدای نویزی می اومد، من اصلا گفتم آقا اینطوری نمیتونیم حرف بزنیم. بعد گفت فکر کنم به خاطر این اسپلیتر این بغل مغلاست و اینا، اسپلیتر رو خاموش کرد صدا بیشتر شد. خیلی جالب بود. بعد بهش گفتم که میکروفون رو تکون بده، به این نتیجه رسیدیم که صداش داشت میکروفون لپتاپش میومد و نه میکروفون جلوش. بعد دیگه بنده خدا از اون موقع اسپلیتر رو خاموش کرده دیگه، الان داشت میپخت دیگه. گفتم بره اسپلیتر رو بزنه. آقا زدم ولی درم یه ذره باز گذاشتم که نه آره یه خورده طول میکشه ردیف شه این عرقا از بین بره. ولی آره محمد رضا میدونی مثلا حالا سوال اینجاست که خب آقا آدما با دیفالت اینطوری ان دیگه، نمیشه یکی بیاد تو پادکست بگه نکن خودت ریلکس کن بعد فردا یه رو از صبح خواب باشه بگی من از امروز چون سولینا تو پادکست گفتن که ریلکس باشن دیگه از امروز ریلکسم. یه پروسه اتفاقی که برای ما افتاده ببین اکسپوژر به نظر من، یعنی اگه مثلا من سهیل علوی یا تو محمد رضا فقیهی هم اینطوری هستی، خب ما هم که به دنیا اومدیم اینجوری نبودیم یا هم اینجوری نشدیم، ما هم همونطوری بودیم، ما هم تو سن تینیجریمون دوست داشتیم پوز بدیم، دوست داشتیم یه چیزایی رو بگیم نداریم بگیم داریم. چی شد که این اتفاق افتاد که دیگه اینجوری نیستیم؟ یک از به نظرم از اینکه از شروع نکردن یه سری کارا که بقیه شروع نمی‌کنن ما یاد گرفتیم، با همون اول صحبت کردیم نقطه شروع کردیم اعتماد به نفسمون رفت بالا. دو انقدر به نظر من ما کتاب و تصویر و یوتیوب و این چیزا نگاه کردیم، امثال ما زیادن، یعنی یا این همه 6 و 8 و این همه چف دارن این همه کار میکنن و تو اینا رو میبینی این هم با یارو طرفداران پیدا میکنن و اینا یه مقداری اصلا اینطوری که آقا وقتی اتفاقا بیشتر با دنیا اینتراکت میکنی و بیشتر مطالعه میکنی و بیشتر میبینی، بیشتر میفهمی که اتفاقا تو یوبسی که این کارا رو نمیکنی، بقیه هرچی حتی یوبسران هم دارن این کارا رو میکنن. یعنی من فکر میکنم یه دلیل اصلیش اتفاقا اگه اونایی که اونجوری هم بخاطر که ندیدن، یارو کلا زندگی و دنیاش اینه که 10 تا رفیقن که هر شب دارن مهمونی میگیرن، تو مهمونی دور هم دارن جمع میشن و همه هر بار یکی یه ماشین رو میکنه و یکی یه گرمن رو میکنه، دنیاشونه. میدونی؟ ولی اگه توی دنیایی باشی که هم رفیقای اونجوری داری، هم رفیقای اون تیپی داری، هم رفیقای یه طور دیگه داری، کلی مطالعه میکنی، کلی یوتیوب ویدیو جای چیزای دیگه نگاه میکنی و اینا، میفهمی دنیا اینطوری نیست. میدونی؟ یعنی باید دنیات بزرگ شه که بفهمی که بابا اینم اوکیه. میدونی؟ چون مردم فکر میکنن، مردم دارن خودشون توی چارچوبی قرار میدن که این درسته، در صورتی که نیست. ولی چون زندگی و دنیاشون اون چارچوب است، از چارچوبت بیا بیرون. من انواع تیپ رفیقی دارم. من رفیق دارم کفخواب بازار، میدونی، رفیق دارم لاکچری بزن بریم اش کنیم، و با همه اینا چون هستم همش برام طبیعیه. نه جلو اون لاکچری خجالت میکشم، من ندارم، نه جلوی اون کفخوابه خیلی مثلا چیزم ناجورم که وای تو چقدر داغونی من دارم. میدونی با دیگه ریلکست میکنه دیگه وقتی میدی دنیا همه جورش هست. واقعا همینه. یعنی اون تایمی که حالا من فکر میکنم که یعنی فکر میکنم حالا من سعی میکردم که اون جاهایی که بودم
همه آدمای دور و برم اینطوری بودن که آقا وقت میذاشتن واسه اینکه شروع کنن کارهای مختلفی رو دیدن. ما سعی میکردیم خودمون بیشتر اون رو تجربه بکنیم. آقا یه چند وقت پیش یه نفر بود گفتش که نمیدونم کجا بود، گفت کسی که آقا شنونده یک پادکست خوب نیست نمیتونه خودش مثلا تولید کننده یه پادکست خوب باشه. این هم خودش یه قانونه. من اینجا اینو میخوام بگم که اون آدمه تو فضای فکری خودش گذاشته. کی گفته؟ من خودم مثلا فقط یه پادکست تا الان گوش دادم، مثلا چه رواقو یا مثلا چه کار تو رو گوش دادم، ولی میتونم تولید کننده پادکست باشم. خیلی از بزرگترین نویسنده های دنیا کتاب زیادی نخوندن. واقعا این یکی از چالش‌های بزرگی بوده. انقدر یارو تو دنیای فکری خودش بود فرصت نداشته بره مثلا توی مثلا چه می‌دونم یه نویسنده معاصر دیگه خودش رو بره مطالعه بکنه یا مثلا بره کلاس نویسندگی فلان. اون آدم فقط دغدغه‌اش این بوده که من امروز چی باید بنویسم، راجع به چی بنویسم. ولی اینپوتش از کجا میاد؟ یعنی داده‌هاش از کجا میگیره؟ چون من این حرفو قبول دارم که مثلا برای یه فیلمساز خوب باید فیلم خوب ببینی، برای آهنگ خوب ساختن باید آهنگ خوب بشنوی. به هر حال این همون ریسرچ هست، ریسرچ پسیوه. میدونی ابزرویشن و مشاهده خوبی داشته باشی. آخه اینو میخوام بهت بگم سهیل، اون کسی که یه فیلم ساز خوبه الزاماً تمام ایدیاهاشو نباید از توی فیلم‌ها یا بقیه همکاراش یا فیلمنامه‌ها یا حتی کتابو بگیره. اون یارو ممکنه با یه قدم زدن مثلا کنار یک ساحل و دیدن یه نفر که داره مثلا سرف میکنه اصلا فیلمنامه جدیدش بیاد تو ذهنش. مطالعه، وقتی ما میگیم مطالعه، ژانر مطالعه مربوط فقط به کتاب خوندن یا فیلم دیدن نیست، یک تجربه از زندگیه، از زنده بودنه. مشاهدهش قویه. حالا مشاهده پسیوه. آره. حالا شاید به قول تو اگه کتاب نمیخونه ولی داره تصویر خورشید و داره سرف میکنه رو داره مشاهده میکنه، خوب اینو میفهمه، خوب میبینه. آره دقیقاً. چون مثلا من مثلا بعضی موقع فیلم که دارم نگاه میکنم، وقتی اگه مثلا یه سری آدم کنارم باشه کاملا مثلا مشهوده که یکی قشنگ سیمبولای فیلمو میفهمه اون تصویر، اون رنگ، چرا الان تصویر فلش بک زد اونجا رو نشون داد. یکی اصلا نمیفهمه، آخرش هم میگه چه فیلم تخمی بود. ولی اگه نفهمی که اصلا کلا بازی رو نمیفهمی، میدونی؟ آره مشاهدهگر خوبی باید باشیم به نظر من. خوبی باید. واسه همین گفتم من ریسرچر خوبی شدم، چون از مشاهده به نظرم میاد. یعنی مثلا من خودم مثلا یه پروداکتوری که میبینم مثلا دوستش دارم چیزش میکنم، یعنی دایسکتش میکنم، قشنگ دل و رودهشو میریزم بیرون ببینم چه جوری درست شده. ولی میدونیم من کجا با این داستان یه خورده زاویه دارم، یعنی نمیخوام بگم مقابله بشم، میخوام بگم از یه زاویه دیگه نگاه میکنم. ما مشاهده میکنیم، مثلا تو طول روز ممکنه ساعت‌ها مطالعه بصری بکنیم، میریم بیرون خوب ببینیم، خوب ارتباطا رو ببینیم، ارتباط خودمون با بقیه رو ببینیم. ولی وقتی یک ایده میاد تو ذهن سهیل یا مثلا محمد رضا، من اینطوریم سهیل، من واقعا نمیرم سرچ بکنم یا چک بکنم که قبل از من کسی این کار رو انجام داده یا نه. یعنی من میگم اصلا این کاره رو میخوام من با امضای خودم انجام بدم. فارغ از این ممکنه هزار آرتیست دیگه تو این دنیا به این فکر کرده باشن. کما که این اتفاق افتاده. همین چند وقت پیش من یه کاری داشتم که استوری کردم، فکر میکنم نزدیک 2 سال پیش کارش کرده بودم، خیلی جالب بود. مثلا یه نفری بود که پریده بود، داشت شیرجه میزد توی استخری که شیپش قلب بود، شبیه قلب بود. بعد خیلی اتفاقی رفتم دیدم یه آرتیستی مثلا چند هفته پیش عین همون رو ولی با یه تصویرسازی دیگه کار کرده. خب اون آرتیست اصلا فکر نمی‌کرده که یه ته دنیای مثلا جهان سوم تو ایران مثلا یکی همچین کاری کرده باشه. اونم این به ذهنش رسیده، این خرد جمعیه، نرفته واسه این چک بکنه که ببینه حالا من این کارو بکنم یا نکنم چون یه نفر دیگه کرده. آدما میخوان آنچه که بهش فکر میکنن، ایده‌های خودشون رو با امضای خودشون، با نگرش خودشون تولید بکنن. من با اینجاش مثلا یه خورده متفاوتم. یعنی میگم امروز اگه من به یه چیزی به ذهنم رسید یه جوری اجراش میکنم که مالکیتش با امضای خودمه، کما اینکه ممکنه تو دنیا خیلی های دیگه هم قبلا بهش فکر کرده باشم. نه آره درست میگم، من با این جمله خرد جمعی خیلی موافقم. محمد رضا یه سوال، تو این معمولا این موجودات فریلنسر که خودمونم توی بازه زمانی اونطوری بودیم خیلی موجودات جذاب و جالبی هستن. تو الان به نظرت اون ریلکسینگ که پروژه هست برای ماه بعد هست، برای ماه بعد هست، برای ماه بعد هست، یه جاب سکیوریتی و اینو داری و اگه داری آیا این احساس رو نمی کنی که بعضی موقع میخوای روی یه پروژه انقدری وقت بذاری که پروژه گندشه؟ چون پروژه ها رو فریلنسی باید تمام کنی بری دوره از اول، تمام کنی بری دوره از اول.
این دوتا سوال رو جواب بدی فکر میکنم برای خیلی جذاب باشه که اونا هم شغلای کریتیو دارن، ترجیح میدن که برای خودشون کار بکنن ولی خب از این امنیت شغلی برخوردار نخواهم بود. آره ببین، اولا که برای خود من وقتی جدا شدم فوق العاده اصلا ترسناک بود که آقا الان قرار سفارش از کجا بیاد. اصلا این چیز طبیعیه، همین الانم با من هست. نمیخوام بگم الان من دیگه ریلکسم، همینجوری تپ و توپ داره سفارش میاد، ولی تو باید خیلی هوشمندانه و مدیریت شده ارتباط برقرار بکنی با کلاینت. اینکه تو چه جوری با اون گفتگو میکنی خیلی تعیین میکنه اون پروژه رو داری یا نداری. اینا هم با همون تکراره که قبلا صحبت کردیم با تجربه به دست میاد. ممکنه من تو همون تایم کلی پروژه از دست دادم، اصلا نمیتونستم بگیرم و این استرس بود که آقا الان چه میدونم اجاره خونه‌مو چه جوری بدم، خرج زندگیمو از کجا بدم. و میخوام بگم این ترسه برای همه فریلنسرها همیشگیه. یعنی اینجوری نیستش که فردا یارو پاشه ریلکس بشه از بین بره. چی میتونه ما رو آروم بکنه؟ باور خود. هیچ چیزی به غیر از باور خود به اون پروژه که من 100% خودم رو تو این پروژه خواهم گذاشت و ایمان دارم. اصلا یه چیزیه که نمیتونم بهت بگم، شاید با جمله نشه به کسی منتقلش کرد، قطعا اون به من باز خواهد گشت بیشترش. یه باورت نمیدونم وجودیه. یه جمله بهت بگم خیلی جالبه. یه کاروانی مثلا داشتن میرفتن تو صحرا و کویر و اینا، یه رهبری ریش سفیدی داشتن. اینا چند روز تشنه میمونن بدون آب و اینا. بعد اینا میرن پلو اون رهبر میگن آقا چی شد اون خدایی که میگفتی و اینجور داستان، ما الان دعا کنیم چیکار بکنیم، نمیتونیم دیگه راه بریم بدون آب، تشنه‌ایم و اینا. اون یارو بهشون یه جمله باحالی میگه ببینید شما اگه ایمان واقعی داشتین اصلا سمت من نمی اومدین، شروع نمیکردین دعا کردن، شروع میکردین چاله کردن که وقتی بارون اومد تو این چاله ها پر بشه. من هر روز شروع میکنم سویل واسه خودم چاله کندن، یعنی شروع میکنم اکتیو بودن تو فضاهای مختلف، با آدما ارتباط داشتن، کار تولید کردن، محتوا تولید کردن، از پروژه هام به آدما نشون دادن تو فضاهای سوشال مدیاهای مختلف. وظیفه بارون وقتی من چاله رو میکنم اومدنه، یعنی اون محکومه به اومدن. میدونم چی میگم، برعکسه. ما نباید دعا بکنیم. حالا این باور خود منه، ممکنه خیلی باور نداشته باشم به این داستان، ولی این شکلیه. موضوع دوم که گفتی که تو چیکار میکنی، پروژه‌اتو میخوای ادامه دارتر باشه، اتفاقا من خیلی جالب واسه همه دوست ندارم خیلی بلند مدت با کسی کار بکنم، چون من وقتی یه جا میمونم اصلا راکت میشم. یعنی اون راکت بودن من از اون کریتیویتی دور میکنه. دوست دارم امروز با تو کار کنم، ماه بعد پروژه‌ام تموم شد اصلا برم با یکی دیگه کار بکنم. من همیشه به کلاینت‌ها میگم من مثل یه دونه این نیترو هم تو این ماشینا که آقا سرعت تا 120 کیلومتر رفته میخوای برسه به 180، اون دکمه رو میزنی، اونم یه چند ثانیه است بعدش هم میره. میدونی یعنی اون شتاب دهنده هم تو اون قسمت کریتیویتیه. به خاطر هم اون خدمت هم خیلی ویژه است، هزینه هاش متفاوته، قیمتش متفاوته و خیلی کوتاه مدته و دوباره تو توی اوکیژن خاصی به خاطر یک لانچ محصول خاصی، یه ریبرندینگ خاصی یا هر چیز دیگه ای من دوباره میام و اون کارا رو میکنم، دوباره میرم. اصلا ماهیت خودم رو این شکلی میبینم. ولی ترسه هست سهیل، همیشگیه. اصلا ما تا تهش ما این ترسه هستیم و مخصوصا تو این شرایط فعلی ایران. آره تو این شرایط فعلی ایران که عجیب غریبه واقعا. هزینه ها سهیل نمیدونم چقدر خبر داری، اصلا پشمات میریزه. یعنی تو باورت نمیشه مثلا سلام میکنی 500 تومن باید بدی امروز، اینجوری بهت بگم. مثلا تعارف بردار نیست. معلومه که دغدغه میاره. من امروز یه پروژه‌ای داشتم میگرفتم، مثلا مبلغش چه میدونم 5 میلیون تومان بود. اون آدم گفت آقا ما 3 سال پیش یکی با شما کار کرده بود، مثلا هزینه‌تون واسه این آیتم مثلا 10 میلیون تومان بود. گفتم باورتون میشه الان این 5 میلیون تومانه امروز به اندازه 10 میلیون تومان 3 سال پیش واسه من کار نمیکنه؟ برای شما کار میکنه، به منم یاد بدین. واقعا کار نمیکنه سهیل. یعنی میخوام بهت بگم امروز ماها خیلی علممون، تخصصمون، دانشمون، سوادمون توی کار تخصصیمون بیشتر شده، هزینه بیشتری داریم دریافت میکنیم ولی کمتر داریم زندگی میکنیم. اصلا what the fuck، اصلا چه اتفاقی داره واسه ما میفته؟ اصلا خیلی دردناکه. یه بار یه چیزی نوشته بودم یه جایی که آقا میگن وقت طلاست، تو ایران وقت خاکستره. یعنی ما داریم یه ساعت زمان بیشتری رو کار میکنیم واسه درآمد کمتر. میدونید چون اصلا نمیتونیم از پس اون کارهایی که 3 سال پیش میکردیم. من سالی 2-3 تا سفر میرفتم، الان 3 سال هیچ جا نرفتم. میدونم چی میگم، چون داستانه اصلا عجیب غریبه. بعد اونم چه کاری؟ خلاقیت. سهیل برای خلاقیت هنوز تو ایران آدما هزینه نمیکنن. یعنی مارکت من خیلی نیشه.
میدونم چی میگم، یعنی خیلی کم آدمای وجود دارن که بخوان واسه این یک تصویر خلاق، یک متن خلاق، یک ایده متفاوت پول پرداخت کنن. ما این سری دلال داریم توی حوزه ادورتایزینگ، استودیوها، آژانس‌های مختلف که مدیا دارن، اصلا این خدمت خلاقیت رو رایگان به اینا میدن. مثلا وقتی یه پکیجی تعریف میکنن واسه اینا، مثال میزنن 10 میلیارد تومان پولشه، خدمت مثلا 40-50 میلیون تومانی فری حساب میشه واسه اینا. مثلا چه میدونم یه ویژوال خلاق میخوام بسازن، یه استراتژی خلاقی دارن. متوجه منظورم هستین؟ این داستانا باعث میشه که ما یه خورده ضعیف و ضعیفتر بشیم. ولی من امروز مطمئنم من و امثال من کم نیستیم، کلی بچه‌ها هستن که دارن فعالیت میکنن، فریلنسن و این یه خورده داره جا میفته. هستن آدمایی که میان هزینه میکنن ولی این با اون تکراره بیلد میشه. میدونی چی میگم؟ ما باید حضور داشته باشیم، فقط اینو میتونم بگم. آره ببین، من خودم موقعی که ایران بودم ریحون رو داشتم، ما اصلا فکر کنم یکم ریحون یه مقداری به ساید کریتیویتیش یه مقداری اوایلش معروف بود، یعنی خیلی اهمیت میداد. یعنی من اصلا کلا شرکت زدن و استارتاپ زدن و بهونه‌ای میبینم برای کارهای کریتیو کردن. یعنی تو یه پلتفرمی داری که تازه بتونی بقیه جهات هم مثلا نشون بدی. یعنی مثلا من یادمه مثلا ما می‌خواستیم ادای ریحون رو بسازیم، تبلیغای ریحون رو بسازیم، من میرفتم با این بچهای میوزیشنی که میساختم ساوندترکش رو باشون میساختم، با بچهای عکاسی که میساختم عکاسیشو میکردم. یعنی فقط پروژه نبود که پول بده یکی برات بسازه، می‌خواستم اون ساید کریتیویتی خودمونم از توش ارضا بکنم. میدونی، یعنی به واسطه اون پلتفرم می‌خواستیم کارهای باحال این چنینی هم انجام بدیم. با توجه به شرایطی که ایران الان داره و این قیمتایی که گرون شده، چجوری تاثیر میذاره روی اون هزینه که شما بقیه میگیرین؟ یعنی تو هم قیمتاتو آپ کردی، تو هم قیمتاتو بردی بالا. چون یه مقداری البته واقعا بخوای آنست باشیم، ببین کارهای کریتیو که من خودم به عنوان کسی که هم از ساید کریتیویتی و از ساید دیزاین و اینا وارد بازی هم و هم از سایت به عنوان یه بیزنس اونر و بیزنس معنی که دارم مثلا کمپانی ران میکنم، خب یه مقداری واقعا سخته که تو یه هزینه خیلی زیادی رو بدی به خاطر اینکه بگی نیا کن این چقدر شور داره میفهمه، ولی خب اون بابتش برات فعلا سود و پول در نمیاره. میدونی، و معمولا یه سختی هم که کار شماها داره اینه که کاراتون فلته، به این معنای اینکه یعنی یه کار آرت ورکیه که باید یه جوری خودش رو بیلبورد نشون بده یا روی یه طرحی نشون بده، یه کار اینتراکتیوی که بتونه یه مشکلی رو هم حل بکنه به اون شکل نداره. آره یه مسیج و یه پیغامی رو به خیلی سیمبولیک میتونی برسونی، ولی معمولا این مثال من همیشه بین بچهای مثلا من به دیزاینرامون مثلا تو کمپانی میگم، به دیزاینرامون میگم اگه شما نمیتونین کد کنین شما دیزاینر نیستین، شما نقاشین. میدونی واقعا میگم، یعنی مثلا روی فیگما و اسکچ و اینا قیافه درست کردن نقاشیه، دیزاینر درست حسابی باید پروتوتایپ بزنه، باید کد بزنه. حالا همین بازه زمانی رو میخوام ببینم که با توجه به این که کاری که شما دارین میکنین از نظر این که مشکل گشای یه پرابلمی باشه خیلی سخته. خب واسه همین معمولا کمپانی‌ها که به یه استیجی میرسن که یه سری پول بیشتر دارن برای اینکه حالا بخوان مثلا یه مقداری برندشون رو ببرن بالاتر و اینا، میتونن از این خرجا بکنن. ولی حالا با توجه به شرایطی که ایران داره و کمپانی اینقدر تو سختی هستن، اولا با توجه به گرونی تو قیمت خودتو چجوری بالا پایین کردی و همین که اصلا با توجه به شرایط اقتصادی الان کیا و چه شرکتایی دارن بابت این کارا پول میدن بهت؟ ببین سوال خیلی سختی، حالا همه اینا رو باید جواب بدم به دیگه. آره دیگه، ببین به نظرم چیو میخوای نگی آخه؟ بگو دیگه. نه من که همه چی آقا داستان از این قراره سوال، این همینطوری بود که میگی یه خورده الان نگاه هم ماها هم کلاینت تغییر کرده. مثال میزنم، قبلا خیلی سخت بود که واسه یک کی ویژوال ما بهش میگیم یا همون آرت ورکی که قراره به رو بیلبورد یه نفر میلیون تومان پول بده، ولی امروز همه اینو میدونن تا استراتژی خلاق وجود نداشته باشه، تا یک برند درستی وجود نداشته باشه، تا یه تگلاین درستی، اصلا اون هویت، آیدنتیتی، هر چیزی که مربوط به برندینگ وجود نداشته باشه، هر کی ویژوال خلاقی میدونی میتونه اصلا یک هزینه اضافه باشه. چرا؟ چون اصلا مالکیتش به اون برند میدونی مرتبط نیست. مثال میزنم، اگر یک کسی یه برندی داره با یک فضای خیلی مثلا
مهندسی یا مثلا خیلی جدی نمیتونه بیاد یکی ویژوال خیلی خوشگل ولی بی تفاوت به کارش رو انجام بده. میدونم چی میگم. الان ما سعی کردیم که این حلقه های اتصال رو بفروشیم. میدونم چی میگم دقیقاً. یعنی بگیم ما سعی میکنیم که یک برندی رو برای شما خلق بکنیم به واسطه خدمت و بیزنستون که شامل این تصاویر، شامل این مفاهیم، شامل این ستوریه که انگار یه بذری رو میکاریم واسش توی گلدونی. اون چیزی که مردم دارن تو سطح شهر یا توی تبلیغات دیجیتال آنلاین آفلاین میبینن اون برگای اون درخت است، ولی ما میخوایم بیایم ابتدا بذر برند شما رو بکاریم و اینا همشون سهیل به هم متصلن. وقتی صحبت از این اتصال میشه اون یارو حالش خوب میشه. یعنی واقعا هم همینه، تو همه جای دنیا همینه که اینا بی ربط به هم دیگه نیستن. من امروز صرفا نمیام بگم که من یک ویژوال خلاق تولید میکنم، کما اینکه میکنمم، اما دوست دارم که شروع کنم به سازوکار استراکچر کل اون گیاهه، اون درخته، که اصلا برنده واسش بمونه، باقی بمونه. اگر یه حرفی رو زد، یه کمپینی رو لانچ کرد، هر چقدر زیبا و جذاب، بی ارتباط به ماهیت و هویت برند و بیزنس خودش نباشه. و شروع میکنیم با اونا کار کردن. یعنی من خیلی از یعنی خدمت من برمیگرده به قسمت برندینگ، یعنی ساختن یک هویت، ماهیت، طراحی و ساخت نام یک برند. همه این کارا رو از صفر انجام میدم تا اون کمپین آخری هم باورپذیر باشه هزینه کردن واسش. و غیر از این از ایران میگیری؟ آره، من بیشتر کلاینتام ایرانیان ولی با برندهای خارجی هم زیاد کار کردم. بهتم بگم غیر قانونیه، چون مثلا من اگه الان بخوام با تو کار کنم نمیتونم. تو اونجا نمیتونی. آره. برای کی غیر قانونیه؟ به خاطر تحریما. به خاطر تحریما ما نمیتونیم. آره ممکنه مثلا من بهت مسیج بزنم بگم این کار رو بکن، ولی وقتی مثلا من 3 ماه پیش شفافیتش هم بالاست. نمیدونم، ولی آدمایی که فکر میکنم، من اینو در جریان نبودم. من 3 ماه پیش یه خانم آلمانی به من سفارش داد برای اینکه بتونم ریبرندینگ بکنم محصولشون رو، به خاطر اینکه هزینه ها اونجا خیلی بالاست سهیل مثلا، و خب اونا میتونن با یه قیمت خیلی پایینتری با ما شروع کنن کار کردن. مثلا یه قیمتی دور و بر 2-3 هزار یورو من بهش گفتم که اون هم موقع گفت آقا مثلا شرکت ها اینجا بین 3 تا 5 هزار یورو میگیرن، شرکت های خیلی معتبر. خب اون خیلی واسش بهتره که با یه مثلا کسی که کارش امضا داره، تاچ خودشو داره، انقدر کریتیوه، چون به هر حال تو هر ایجنسی کار آدما قراره بره دست یه سری آدمای سینیور یا جونیور. الزاماً اونا هنرمند نیستن یا مخاطب خاصی ندارن، ولی ماها یه سری تقریباً یک فضایی داریم، یک، حالا نمیخوام بگم مدیا، یه فضایی داریم که مخاطب مستقیم داره. میدونم چی میگم. خب این خیلی ارزشمنده واسه اینکه کار آدم اونجا دیده بشه. امروز خب میگم خیلی از دوستان عزیز دیگه هم هستن، رضا عابدینی، فرهاد فوزونی، امید نعمت حبیب، آریا کسایی، حامد حکیمی، 7-8 نفر هستن واقعا تخصصی دارن کار میکنن و واقعا کار برندها اونجا دیده میشه. خب واسه برندها خیلی خوبه این که کارشون بیشتر دیده بشه. قیمت ها هم که ما سعی کردیم بالا ببریم، ولی در نهایت اون چیزی که تصویب میشه معمولا اون چیزی که ما باش هپی هستیم نیست و ما به واسطه اینکه پروژه رو داشته باشیم قطعا مجبوریم که کنار بیایم. به قول تو ما داریم یه خودکار نمیفروشیم که مثلا بگیم آقا این من خریده بودمش پارسال $1000، الان دلار جابجا شده نمیتونم اینو مثلا دیگه کمتر از $1000 بفروشم. ما خدمتمون یه خدمت مفهومی خلاقیت و همه اولش میگن که آقا خلاقیت رو نمیشه واسش قیمت گذاشت، هنر که پول نداره، ولی تهش واقعا اون چیزی که باش هپی باشیم اون نمیپردازم. ولی من خودم بین کسایی که هستن و فعالیت میکنم هزینه ها بالاست. یعنی تو جاهای مختلف، تو آیتم های مختلف هزینه کمی دریافت نمیکنم. پوزیشن کردم خودم رو تو اون فضا. آره و کار درستی هم هست. یه سوالی ازت دارم، چون خودم تو همین، یعنی من که دلیلی که اجازه میدم من این سوالا رو ازت انقدر دایرکت بپرسم به خاطر اینکه خودم تو پوزیشن تو بودم. یعنی من خودم هم به عنوان دیزاینر هم فریلنس میکردم، هم باید کد میدادم، هم قیمت بالا میخواستم بدم و واقعا هم قیمتی بود که ورث میکردم. یعنی وقتی خودم هم تو مارکت دیدم او اصلا نمیخوام اصلا کارم این همچین قیمتی روش داشته باشه، انقدرم برام تایمم بیشترم برام میارزه. پروژه دیگه هم دارم، این اگه بخوای میرم پروژه دیگه انجام میدم. ولی یه داستانی که الان مثلا من میبینم تو توییتر خیلی اتفاق میفته، هم حق میدم هم حق نمیدم، اینه که بچه‌ای از توی ایران شروع میکنن پروژه های فریلنسی گرفتن از خارج از کشور و خب اون پروژه خارج از کشور هم به واسطه اینکه داره از ایران پروژه میگیره، اصلا دلیلی که اومد از ایران داره پروژه میگیره به خاطر اینکه قیمتش پایین‌تره
بعد دقیقا. این بچه‌هایی که دارن از خارج پروژه میگیرن بهشون بر میخوره که چرا قیمت خارج رو به ما نمیدن، چرا اگه ما داریم اینجا کار که کاره، چرا مثلا یارو اونجا داره $2000 خرج میکنه بخاطر اینکه $2000 نده اومده به من میخواد با من کار کنه میگه $100 بده، بعد به یارو بر میخوره. میخوام ببینم چیز چیه، پوینت آف ویو راجع به این موضوع چیه؟ اینا حق دارن کی اونا اسکلن کی این وسط داره اشتباه میکنه؟ ببین آخر من فکر نمیکنم تا تهش هم کسی بتونه حقو به کسی بده. اصلا موضوع این که حق با کیه به نظرم یکی از موضوعاتیه که تو تمام زمانهایی که ما زندگی کردیم میتونه جای مختلف جوابای مختلف داشته باشه. همین چه میدونم آقای فرهادی که الان این جایزه کلم گرفتن، اصلا کانسپت اصلی تمام فیلماش اینه که حق با کیه، واقعا کی میتونه حقو بده به اون یکی. من به نظرم ما باید شروع بکنیم، حالا چون واسه خود منم این اتفاق افتاده، مثلا طرف میدونسته که آقا باید واسه این کار $20000 پول بده ولی میخواد 2-3 هزار تا بده. خب بعد تو مخ اون آدم هم هست اینجا که داره کار میکنه آقا این هزینهش 20000 تا، منم میدونم، ولی من به این نگاه میکنم محمد رضا تو الان با $3000 اوکی، طمع نکن. واقعا درسته که این خدمت $20000 قیمتشه، ولی من خودم رو میبینم در جایی که دارم زندگی میکنم و اون نیازهایی که در روزمره و زندگیم که در جریان دارم. $3000 حال منو خوب میکنه، لبخند میاره رو لبم. $20000 درست قیمت اونه، ولی میدونین یه ذره من میبرمش تو فضای طمع. ما میخوایم ببین سوال بزرگترین کاری که ما تا وقتی هستیم بکنیم اگه بگم چیه، هیچ چیزی به غیر از کمک کردن به هم دیگه نیست. من چجوری میتونم توی این بیزنسه به اون آدمه کمک بکنم که هم حال اون خوب باشه، اونم با اون $2-3 حال منو خوب میکنه. واقعا حقیقتا همینه. من میدونم خدمت هزینه‌اش خیلی از این بیشتره، ولی بین ما یک ارتباطی ایجاد میشه که توش خوشحالی رکن اصلیه. اگه اون آدم با اون هپیه، اون کسی هم که داره هزینه میکنه اون کلاینت، خب اونم هپی تره، میدونه که 20000 تا نمیده 2000 تا میده، مطمئنا اتفاق خوبی میفته. من اینو خودم تجربه کردم، با اینکه اولش تو مخم بود. ما هرچی بیشتر پذیراتر باشیم دنیاهای بیشتری برامون باز میشه. یه چیز دیگه میخواستم سوال بگم، شاید واسه بچه‌ها جالب باشه، این خیلی جالبه، یه ذره هستی شناسی هم هست. این اتصال همه ماها به هم دیگه من توی مثلا تجربه فعالیتام تو حوزه‌های مختلف درک کردم. یعنی شاید باورت نشه سوال، من 2-3 تا از کلاینت‌های خیلی خوبم رو از روی پادکست کچ کردم. مثلا من موقعی که داشتم اینو ریکورد می‌کردم مثلا دوست داشتم فقط این داستانا رو بخونن. مثلا یارو رفته بود شنیده بود حال کرده بود اومد گفت آقا میتونی شما استوری، بعد اومده بود با پیجم آشنا شده بود، رفته بود کارامو دیده بود. یعنی اونجایی که اصلا فکرشو نمی‌کنی تو یه سنگیو میندازید اون ته یهو اصلا یه اتفاق دیگه ای میفته. واقعا همینطوریه. یعنی میخوام بهت بگم این مدل سفارش گرفتنه اصلا هیچ الگو و پلتفرم چه میدونم ایدئولوژی خاصی نداره، فقط انجام دهنده بودن تو در تمام توانایی‌هایی که داری مطمئناً اونو به سمت تو برمیگردونه. آره نه با حرفت کاملا باید موافقم و به نظر من خودم آجی سایت می ساختم اون موقع که مثلا تو دوره تینیجی و اینا بود که اول شروع کارم بود. کارم هم متولد چندی تو سوهل؟ 66. منم 66 ام. چه ماهی؟ اسفند. آره خب من اردیبهشتم. آره تو بزرگتری، من تو 66 کوچیک‌ترینم دیگه. من همه میگن 67 پس میگم نه داده 66 هم 66. خب مثل اینه که مثلا یه کسی که فروردینه 66 بگی تو 67. آره. ما جفت شیشیم، من همیشه میگم جفت شیشیم، جایزش هم میندازیم یه بار. آره بعد من خودم مثلا سایت میساختم، ببین به قرآن سایت $10,000 میساختم فول فیچر دیگه $400 از ایران. میدونی یعنی یه زمانی هم هست که نگاهم بکنید دیگه، مثلا ببینید اصلا پروژه حالا مگه برات صف بستن. میدونی یعنی واقعا بعضی موقع یه زمانی هم هست که خب اگه دوست داری قبول کنی، اگه دوست نداری قبول نکنی، بر بهت چرا میخوره میری توییت میکنی. میدونی دقیقاً. ببین یه نکته دیگه، همین مطمئنم خودت هم همین کارو کردی سهیل. اولین سفارشی که من گرفتم یکی بهم 50,000 تومان داد، خدا شاهده. تو اون کاری که 50,000 تومان گرفتم صدمو گذاشتم، امروز هم که 50 تومان 60 تومان میگیرم همونو میذارم. یعنی اصلا هموناست که ما رو میکشونه به این لول و این پوزیشن. من چیزی بگم، من خودم یکی از آرگومنت های خودم، یکی از بحثای من همیشه اینه که من کار فری خیلی انجام دادم تو زندگیم
نه حالا به معنی اون جمله کتابی که کارو فری نکنین هر کاری ارزش داره، ولی من برای اینکه راهمو پیدا کنم، کانکشنامو پیدا کنم، نتورکمو بسازم، کلی کار مجانی یا کلی کار با هزینه خیلی کم انجام دادم. اصلا باعث شد که یاد بگیرم، باعث شد که بفهمم قضیه چیه، باعث شد که برم تو استارتاپ‌ها. من نصف استارتاپ ببین، من اگه کار کرده بودم الان مثل آدم حقوق گرفته بودم، الان خیلی وضعم از الان بهتر بود. میدونی، یعنی اگه حقوقامو جمع کرده بودم، فقط من همه حقوقامو فدا کردم به بهانه استاک و شیر و اینا، هی هم نشد. ولی در واقع من دنبال بهانه کار بودم، نه دنبال پوله. حالا پول هم یه جوری آخرش میگرفتی ها، ولی مثلا من الان این نسل جدیدی ها رو که میبینم که یارو هنوز نه سر پیازه نه ته پیازه، میخوام با حقوقای مثلا به مارکت سالری و اینا بیان، مثلا اینطوری هم که قبول درست فکر میکنی، ولی I don't think در آیندت هم خیلی تون به جای گنده‌ای برسی، چون باید وارد بازی شی، باید اعتماد رو جلب بکنی، باید یک کردیتی برای خودت بسازی، باید یکم بشناسنت. میدونی مثل میمونه که من میگم اگه من پادکست ثبت کنم باید از روز اول $10,000 درم. خب نمیشه دیگه، اصلا شدنی نیست. اصلا یه شوخی. اصلا به نظر من هر کسی هم که بخواد هر جور، یعنی یه خورده به اینا یه ذره چی بهت بگم، به دروغ یا تظاهر یه باور قلبی بده، اونا باید با حقیقت روبروشن. ماها با حقیقت روبرو شدیم تا تونستیم. یعنی وقتی خیلی جالبه توی علم هم اینطوریه، میگم ما وقتی گفتیم نمیدونیم شروع کردیم به بیشتر دونستن. وقتی همه چی دون باشی دنیا تمومه. اصلا تو وقتی با اون جایگاه وارد بشی و سفارش‌ها رو نمیگیری حالت بد میشه. تو باید بدونی آقا کلی زمان باید بذاری، با اینو باید با عشق بذاری. یعنی به جای اینکه اول دنبال این بگردی از 100 نفر بپرسی آقا بازار کدوم کار بهتره، برو ببین آقا تو دلت داره واسه چی میتپه واقعا، اون کاره رو برو بکن تا ته عمرت، اون کاره رو بکن. این گنجه اونجاست. دوباره چند روز پیش یه چیزی نوشته بودم، حالا توییت بود که آقا نابرد قنج به معنی می‌دیدیم میگن یارو دلش قنج میزنه، گنج میسر نمیشه. اصلا موضوع رنج نیست. ما باید بگردیم ببینیم تو چی قنج میزنه دلمون، تو چی داریم میخندیم. مثلا منم تشو بگیرم اینجوری نبود که منم فازینو داشتم که مثلا من میام براتون مجانی کار میکنم. منم فازینو داشتم آقا من میخوام این کاره رو بکنم. دقیقاً و تهش اون گنجه که اصلا ممکنه پولی نباشه، کارت به کارت نشه کرد، اصلا واحدش مشخص نیست، اون به نظر من گنج. ولی دنیا رو میتونی با اون گنجه داشته باشی. خیلی جالبه. محمد رضا، موضوع این پادکست رو من میخوام تایتل بزنم، به نظرت چی بذاریم؟ چه جوری شروع کنیم چی معجزه شروع. میخوای راجع به شروع باشه؟ معجزه شروع. آخه فکر کنم اینجوری شروع کردیم، بقیه‌اش هم رپ دیگه. معجزه شروع من دوست دارم. آره تایتلشو میزنم معجزه شروع. اگه چه پیچوندی ولی گفتی با یکی تو گفتی توی تو کلاب هاوس تو یکی صحبت می‌کردی. ولی اشکال زیادم نبود. آقا همینو بهت بگم، این خیلی باحاله. حالا داریم راجع بهش صحبت می‌کنیم. آقا من 3 ماهه که مثلا کلاب هاوس دارم، دیدی دیگه حتما آدمای مختلف ریاکشنشون نسبت به سوشال مدیاهای جدید چی، آقا این چقدر کسچره، این چقدر فلان، آدما میان توشون چقدر چرت و پرت میگن، اون یارو فقط حرف میزنه شما بریم بشنوین. شروع میکنیم سریع مقابله کردن با هر چیز جدیدی. اینستاگرام هنوزم همینطوری. آقا من کلی دستاورد داشتم از اینستاگرام، چرا نگم واقعا. از کلاب هاوس، از 1000 جای دیگه آدم کلی میتونه دستاورد داشته باشه. من 3 ماه بود شنونده مثلا رومای مختلف بودم و به خودم گفتم آقا پس کی میخوای اینو استارت بزنی؟ تو خودت داری راجع به شروع صحبت میکنی. آقا من اینو استارتشو زدم. فکر میکنم توی 1 ساعت و نیم گفتگو کردیم 11 الی 12 نفر مخاطب اون گروه بودن، ولی برای من اصلا تعداد آدمای اون رومه مهم نبود. امروز ما دنبال اینیم که آقا چه چیزی اینگیج بیشتری داره تا من واسش یه کاری بکنم. من که خودم نباید اونجوری باشم. من صرفا میخواستم راجع به شروع با یه سری آدم حرف بزنم. هر کی اومد، نیامد. ما 11 نفر اون روز همه از هم بهره مند شدیم. هم من حرفای 2-3 نفری رو شنیدم از بزرگای یه صنعتی که خیلی واسم مفید بود، هم تونستم کلی چیز به آدمای دیگه منتقل بکنم که اونا گفتن ما همین امروز باید اینو میشنیدیم. میدونیم این KPI سهیل ما رو بیچاره کرده. ما همش داریم تو زندگی واسه این KPI کار میکنیم. اصلا این یوزر لعنتی صاف کرده دهن ما رو. بعدش هم واقعا واقعی نیست دیگه. تا این KPI میشه داستان، همه شروع میکنن راههای تقلبی درست کردن این KPI رو. حالا جات خالی. الان من با تو قطع میکنم، 2 تا کوفاندرام دارن میان اینجا که بشیم راجع به اوکیارا صحبت کنیم. بعد منم اینام که بابا جون ما، آخه اوکیارا رو تو آلردی میدونی داری چیکار میکنی، دنبال یه جمله میگری به اون رپ پیدا کنه به جای که برعکسش باشه. دقیقاً. ببین من یه چیزی رو که یاد گرفتم، حالا
علی بندری هم توی یه سری از گفتگوهاش گفته بود، من خودم تو جای دیگه تجربه کردم. نقطه‌ای که من خیلی میگم که آقا استراتژی خیلی خوبه دونستنش، دیتا خیلی خوبه دونستنش، آقا بدونیم چقدر دیتا آدما چقدر دیدن، چقدر لایک کردن یا هر چیز دیگه ای، ولی نسبت به اون چیزی که برای بقیه است بخوایم قدم برداریم اصلا هیچ وقت هویت خودمون رو نمیتونیم بسازیم. مثلا من میخوام یه پادکستی رو استارت بزنم، میرم تمام دیتاهایی که بقیه تجربه کردن و دارن رو میرم سرچ میکنم. این منو دور میکنه از آنچه که هستم. من باید خودم رو ارائه بدم، از اون یک شروع بکنم به اون 100 200 1K 2K یا 1 میلیون فالوور برسم. این که بقیه چیکار کردن، الان چقدر یوزر دارن، مثلا اون پادکستی که توش فیلم معرفی میکنه یا اون پادکستی که توش موزیک میذاره، همون الگوها رو بخوام من تکرار کنم که دوباره میشم کاربن، یعنی شدم فقط تکرار اون. من خیلی به این اعتقاد دارم که آقا دیتاها خیلی خوبن، خیلی جذابن، ولی به درد شروع من نمیخورن الزامن. یعنی من باید با صفر خودم دیتا باید به بینش تبدیل شه. دیتا خالی اصلا یه گراف هم داره، یه گراف خیلی معروف داره که مثلا میگن اگه تو دیتای چراغ قرمز و ترافیک ماشین رو دراری که برات مهم نیست، بعداً باید این دیتا رو با چند تا دیتا دیگه بذاری کنار هم، تو ساعت روز، تو هیستوریکال، تو تاریخ، ازش بینش دراری، بعد بفهمی که کجا مشکله. دیتای خالی خودش خیلی اتفاقا خیلی میسلیدینگ معمولا دیتا خالی. اگه به اون اینسایت مخاطب وصل بشه که تهشه. محمد رضا فقیه دمت گرم، خیلی حال کردم باهات صحبت کردم، عشق کردیم. چقدر شد؟ 1 ساعت و 20 دقیقه. 20 دقیقه. دمت گرم سعید، منم خیلی خوشحال شدم. مرسی از این وقتی که دادی. مطمئنم که اتفاقات خفنی میفته. من امیدوارم. من کاراتو خیلی دوست دارم. اتفاقا یه چیزی هم می‌خواستم اینجا سریع بگم. ببین سفارش می‌خواستی بدی چیز؟ آره سفارشی داشت. نه اتفاقا پروژه جهانی نه پروژه جهانی اتفاقا این چنل توئه دیگه، درسته؟ ایموجینیشن. آره. خب ببین یه مشکلی داریم، چون ما هم سوشال نتورک و کامیونیتی پلتفرم درست میکنیم با ترایب. خب بعد این داستان ایموجی‌ها، یه مشکلی که ایموجی‌ها وجود دارن، این ایموجی‌ها که تو داری استفاده میکنی نمیدونم اینا ایموجی مکه. خب و آره. رو ویندوز این ایموجی ها فرق میکنن و کلا داستان ایموجی ها روی پلتفرم های مختلف یونیورسال نیست. یعنی من اگر کاراکتر این ایموجی آووکادو رو استفاده کرده بودم یا این پنکیک رو استفاده کرده بودم، خب روی کامپیوترهای ویندوز یه چیز دیگه نشون میده. بعد الان اتفاقا یه داستانی هم شده که الان یه سری گروهایی اومدن گفتن آقا بیاین تو رو خدا یه یونیورسال ایموجی پیدا بکنیم که روی همه پلتفرم‌ها کار بکنه، اوپن سورس هم باشه. من می‌خواستم بهت بگم که آره اگه چقدر باحاله. من خواستم بهت بگم که اگه پایه بودی، البته یه ایموجی ست اگه پایه درست بکنی، ما اتفاقا شاید بعدمون نیاد چیز کنیم، ما اسپانسر بشیم، آره اون پروژه رو اوپن سورس ببری جلو. چون مطمئنم میدونم که چند تا شرکت گنده دیگه هم دنبال این پروژه اوپن سورس ایموجی هستن، چون الان مایکروسافت و گوگل و اپل و اینا هر کدوم ایموجی ست خودشو داره. تو اگه اسکی اون کاراکتر استفاده کنی رو هر دیوایس یه جوری لود میشه و ما الان به مشکل خوردیم. بعضی کاراکترها خیلی نمیشه. خیلی ایده باحالیه. حالا بعداً شاید بیشتر راجع بهش صحبت بکنیم، ولی این ایموجی‌ها اصلا دیگه تمام کارهای ارتباطی ما رو دارن انجام میدن. این همین ایموجینیشن که من شروع کردم، آقا میخواستم فقط به آدما بگم موضوع خلاقیت این قلمه و اون مثلا آیپده و اون چه میدونم وکامه و اینا نیست. تو از همون چیزایی که پدر مادرت هم میتونن استفاده کنن میتونی مفاهیم جدید خلق بکنی، ولی راجعش حرف بزنید ببینیم چه آخه ته نداره. تو همینجوری من هر روز میرم میبینم دو تا ایموجی جدید اضافه شده، میدونی یعنی نداره، ولی خب یواش آپدیتش میکنیم دیگه. ولی الان کلا من میدونم چند تا شرکت گنده، یکیش مایتیه، یکیش خود ماییم و اینا، دنبال یه اوپن سورس ایموجی پک هستن که قشنگم باشه، چون مال ویندوز که بد زایه است، مال اپل قشنگه، مال مک خیلی باحاله، مال دیوایس های مک، مال فیسبوک هم باحاله. جدیدن یه پک ایموجی داده که خیلی اونم باحاله. ندیدمش ولی حالا حتما چک میکنم. آره عالی. ایده جذابیه ولی آره ایده خیلی باحاله. گفتم که گوش کنی ببینی اگه پیش بودی شاید بتونی یه پروژه مشیش بکنی، توش هم قشنگ یه مقداری بگردی، چون احتمالاً ادامه دار خواهد بود، شرکت‌های زیادی هم از این ایموجی پک خواهند استفاده کرد. دقیقاً، چون نیست اصلا نسخه‌های همونایی هم که هست الان با کیفیتش نیست. آره نیست. دمت گرم. دم خودت گرم. خیلی خوشحال شدم. دوباره بازی با در تواطم. دمت گرم.